و در شب آخر هر گروه برنده صاحب $1000 کانادا پول نقد. مامانم اومد نداریم به گاز دست بزنه. بفرمایید شام. درود به شما، همراه با من تینا، علی و آرزو هستید. دیروز در برنامه درباره ایجاد شکاف طبقاتی و شکل‌گیری طبقه نوکیسه اقتصادی در یک ساختار رانتی صحبت کردیم که بسیار مورد توجه شما قرار گرفت. برای همین تصمیم گرفتیم این بحث رو امروز هم ادامه بدیم و از زوایای دیگه بهش بپردازیم. از دیشب تا حالا همه ما و همه شما دارین بحث میکنید که آیا همه پولدارا حکومتی هن یا برای اینکه پولدار بشی حتی اگر اعتقاد نداشته باشی باید تو زمین حکومت بازی میکنی. گزینه دیگه هم هست یا نه؟ مفصل قراره بحث بکنیم. خدا به همه ما خصوصا من رحم بکنه امروز. بله، و مهمان عزیزی داریم، هومن خلیلی، پادکستر و فعال سیاسی که درباره فعالیتاش قراره صحبت کنیم، مخصوصاً هماهنگی برای تجمعی روز 18 فوریه که قراره در مقابل مقر سازمان ملل همزمان با سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی برگزار بشه. وقت بخیر، من علی پیرهادی همراه با مدیا مصور و آنایتا بابایی در میز خبر در خدمت شما هستیم امروز و امشب. عرض کنم خدمتتون من قرار نگاهی بکنم به واگذاری ایران خودرو به بخش خصوصی و ابعاد مختلف این موضوع رو با کارشناس برنامه بررسی کنم. من هم با ویدیوهایی که شما برای بخش گزارشگر ما ارسال کردین در خدمتتون خواهم بود. اعلام شده که ترامپ قرار یک فرمان اجرایی رو امضا بکنه که هدفش احیای کارزار فشار حداکثری علیه جمهوری اسلامی. همچنین انتشار یک خبر ارتباط علی شمخانی با پرونده اتمی نظام رو برجسته کرده. من به این موضوعات خواهم پرداخت. خیلی خوشحالیم در خدمتتون هستیم رفقا. با درود بیکران، من امید به همراه امیرعلی در خدمتتون هستیم. تماس‌های پرمهر شما رو پاسخگو باشیم. همونجور که تینا اشاره کرد ادامه بحث دیروز رو خواهیم داشت از یک زاویه دیگه، از یک نگاه دیگه، و اصولا اینکه چرا قشر توانمند و ثروتمند جامعه در برابر قانون پاسخگو نیست و اصولا قانون پروف اگه بشه گفت شدند. در این باره می‌خوایم صحبت کنیم و در این باره نظر شما دوستان رو می‌خوایم بپرسیم. بله، مثل همیشه ما در کامیونیتی با شما داریم صحبت میکنیم. لطفاً اونجا الان تشریف ببرید. این سوال رو ما اونجا هم گذاشتیم، میتونید بیاین پیامتون رو بنویسید و اینکه من در طول برنامه حتما به سوالاتون جواب میدم و این کامنتاتون هم میخونم. بله، منم اینجا هستم که درباره بخش خیلی کوچکی از کاسه‌لیزان نظام صحبت بکنم که یکیشون آقای وحید شمساییه. پیش از هر چیز میخوام بحث رو با یک بوسه جنجالی شروع کنم. بوسه جنجالی و ناخواسته‌ای که ممکنه که منجر بشه به زندانی شدن رئیس پیشین فدراسیون فوتبال اسپانیا به مدت 2 سال. این حالا ماجرا اصلا از کجا شروع شد؟ ماجرا برمیگرده به 2 سال پیش که در جریان فینال جام جهانی فوتبال زنان تیم اسپانیا تیم انگلیس رو شکست میده و خب اون خانومی که باعث این پیروزی درخشان شده، تصاویرش هم داریم میبینیم. البته این لحظه رو باید توضیح بدم. در نتیجه اون هیجان پیروزی این آقای روبیالس، لوی
روبیالس خیلی هیجان رئیس فدراسیون سابق اسپانیا دچار هیجان میشه و یک لحظه این خانم رو در آغوش میگیره و یه بوسه رو یعنی با سرش رو با دستش میگیره و یه بوسه رو بر لبش رو ماچ میکنه. لبش رو بله درسته. سانیتایز نکنیم دیگه. لبش رو ماچ. سانیتایز اجازه بده دارم خبر رو توضیح میدم، هنوز به اونجا نرسیده. ولی ماجرا اینه که خب الان جلسات دادگاه از امروز شروع شده و قراره که تا 19 فوریه حدود 2 هفته ادامه داشته باشه که این آقا رو به اتهام تعرض جنسی و همچنین اجبار برای اینکه روایتش رو تغییر بده این خانم بازیکن فوتبال قراره که محاکمه کنن. پیش از این که شما نقطه نظرتون رو راجع به این بدین که آیا با این محاکمه موافقید یا مخالف، ما این رو به صورت یک رأی‌گیری در صفحه مجازی اینستاگرام من و تو هم گذاشتیم. من میخوام ابتدا بگم که چند درصد از بینندگانمون مخالف بودن و چند درصد موافق. بفرمایید. ما از بینندگانمون پرسیدیم که آیا شما با این محاکمه برای یک بوسه ناگهانی موافقید، که بینندگانمون 62 درصدشون گفتن خیر، 38 درصد گفتن بله. تو خودت چی فکر میکنی؟ من اگر بخوام که زاویه دید این آقا رو بگم، زاویه دید خودتو بگو حالا شما. حالا بله زاویه دید خودم به همون ارتباط داره. خب ایشون گفتن که من اون لحظه در اثر هیجان این پیروزی که در مسابقات فوتبال اجازه بده که به وفور دیده میشه وقتی شما در جام جهانی برنده میشید، یک لحظه در اثر یک احساسات ناگهانی ایشون رو بوس کردم و اشتباه بود. خب من مثلا اینه که این خانوم اگر که خیلی مخالف این بود، من خودم اگه خیلی مخالف باشم در لحظه قطعاً واکنشی در خور این حرکت نشون میدم. ببین باشه، خبر رو گفتی، نظرتم گفتی، تشکر میکنم. منم یه چیزی اضافه بکنم. اجازه میدین من حرف بزنم؟ بفرمایید. یه چیزی اضافه بکنم. البته بعد از اینکه این اتفاق افتاد من یادمه که این آقای مربیه اومد گفت که این چیز بوده، یعنی اجازه به من از قبل داده بود که من همچین کاری بکنم. بعد خانومه اومد گفت که نه همچین چیزی نبوده. خب دیگه. ولی در جریان دادگاه هم دیگه اشاره نکرده که اولا تینا جان، قانون اسپانیا رو من رفتم در آوردم، خواهش میکنم. قانون میگه در اسپاین که اگر که بدون اجازه کسی رو، یعنی کسی رو که از نظر جنسی ممکن هست بهش علاقه داشته باشی ماچ بکنی، بدون اجازه اون این غیر قانونی، پذیرفتنی نیست. خب بله. بعد حالا دیگه هیجان انقلابی گرفتتش، رفته خانوم رو اینجوری گرفته ماچش کرده، خیلی خوب. این اگه خوبه دیگه، حالا تو نه من بحثم این نیستش. اجازه بده من بحث شما رو فهمیدم دیگه، بذار من حرفم بزنم. من جزئیات دادگاه هم میگم. جزئیات دادگاه بفرمایید شما. ببین میگه یه هیجان بوده، این دوتا هم همدیگه رو میشناختن دیگه. اون رئیس فدراسیون این خانم بسیار بازیکن بسیار بسیار به نامی بوده، در نتیجه این شناخت همکار بودن یه جوری. خب انقدر هیجان زده شدن از این قهرمانی که این آقا رفته کله خانم گرفته ماچش کرده. خیلی خوب، اگه این خوبه، اگه حالا پیش میاد و اینا، با عرض معذرت تینا جون، چون از حرف تو من دارم اینجوری برداشت میکنم دیگه که این هیچ مسئله نداره. نه من نمیگم مسئله، نه حرف منو بر نگردون. حرف تو رو بر نمیگه، حرف تو من دارم میگم که خانم داره سوء استفاده میکنه، هیچ واکنشی اونجا نشون نداده. در مورد واکنش آدما ممکن الان منم هیجان زده شم، 20 میلیون یکی بیاد پول بده تلویزیون من و تو 3 تا کانال داشته باشه، پاشم وسط برنامه لب تو رو ماچ کنم. ها میدونی همونجا واکنش درخور این حرکت تو مقابل دوربین نشون میدن. تو فرق میکنی با اون خانم، اون فرق میکنه با یه خانم دیگه. با یکی از همکارای خودم اینجا داشتیم صحبت می‌کردیم، میگم من با زانو میزدم یارو، میزدم تو یه جای آقاه. خب هر کسی یه واکنشی داره. این خانم مقابل هزاران نفر داره بازی میکنه، مردم اومده لبشو ماچ کرده، اون لحظه ممکنه شوکه شده باشه. حالا چون تو قدرت داری، ایشون قدرت داره، اون خانم قدرت داره، بنا نمیشه ایشون قدرت داشته باشه. ببین نمیتونی از یه آدمی که حق، ببین حالا من دارم از خانم‌ها دفاع میکنم وسط، عجب حکایتی. اجازه شما نمیتونی از یک زنی که بهش جفا شده، بعد بر اساس قانون کشور رفته عمل کرده، یا قانون مداری وجود داره یا قانون مداری وجود نداره. قانون میگه اگر کسی تو رو ماچ کرد لگد نزن بهش، بیا برو شکایت بکن. شما واکنشت مثلا چیه اگه من بیام شما رو ماچ کنم؟ من بیشتر مثلا نه واکنشت چیه؟ قانون میخوام ببینم قانونیه یا نه. واکنشت چی خواهد بود؟ اشاره کردی این دو نفر بابا هرس نخوری، حالا اینقدر هرس مگه دارن شما رو محاکمه میکنن؟ نه از اون حرفاستی آخه اجازه. آخه شما خانومی خودت عزیز من میدونی. حالا بفرمایید.
خیلی ممنون ازتون، ممنونم. بعداً هم ماچ میکنیم که مثلا دوامون نشه. حالا بعد خانم مهناز تماس میگیرن و از شما انتقاد میکنن. اما خواستم این رو بگم که ببین نه، مسئله اینه که این دو فرد همدیگه رو میشناختن. مسئله اینه که این خانم در مهمانی‌های بعد از این مراسم هم حضور پیدا کرده. بله. خب من مشکلی که دارم با یه همچین اقداماتی سوء استفاده کردن الان به عنوان مثلا سوء استفاده کرد. خب سوء استفاده شده دیگه. شما یه مسئله نظری بدم. به نظر من خب اگه من به شخص جای این خانم بودم، به خاطر شناختی که از قبل دارم، مثلا میدونم این آدم مثلا این شکلی نیست که بخواد منو ابیوز کنه یا اینطوری، و این آدمیه که همیشه به من کمک کرده، با هم توی تیم. از کجا میدونی؟ از کجا میدونی؟ و دوچار هیجان شده به اشتباه. بابا میگه مجبورم کرده. مجبور چیه؟ علی یه دقیقه بذار. اگه من بودم به خاطر گذشته‌ای که داشتیم، اگه چیزی بینشون بود الان میومد میگفت که از قبلم آقا بذار بگم علی، من به خاطر اینکه حرفه این آدمو خراب نکنم، به خاطر اینکه فقط میدونم هیجان زده شده، شاید میبخشیدم و این قضیه رو 2 سال طول نمیکشید. ولی اگه ما قرار راجع به همچین چیزی، من واقعا امیدوار بودم اگه قوانین سختگیرانه این شکلی توی کشور ما بود که یکی مثل سعید طوسی نتونه این همه آدم رو ابیوز بکنه و تجاوز بکنه. آرزو جان و تینا جان عزیزم، تمام حرف من اینه، میدونم وقتمون تمامه، تمام حرف من اینه، انسان‌ها تجربه هاشون مختلفه، شرایطشون مختلفه، واکنششون متفاوته. 100%. اگر قانونی وجود داره که میگه ماچ اگر ناخواسته باشه بیخود کرده این طرف، شرایط متفاوتی حاکم میشه. بنده و شما قاضی در اسپانیا نیستیم. بله، البته مهمتر از این، ساعتی پیش یک خبر خواهش میکنم، یک خبر بسیار مهمی اومد در مورد تصمیم دونالد ترامپ در ارتباط با اجرایی کردن سیاست فشار حداکثری که در میز خبر قرار بهش بپردازیم. بله، ممنون از دوستان. همونطور که تینا گفت، ترامپ قراره که فرمان اجرایی رو امضا بکنه که فشار حداکثری علیه جمهوری اسلامی رو دوباره برقرار میکنه. این همزمان شده با خبررسانی که ارتباط علی شمخانی رو با موضوع مذاکرات هسته‌ای ایران برجسته کرده. اول بپردازیم به این اعلامی که شده. این اعلام رو یک مقام آمریکایی کرده. ما امروز میدونیم که آقای ترامپ تاریخی هست که قرار هست از آقای بنیامین نتانیاهو در کاخ سفید هم میزبانی داشته باشه. بعد از اون ضیافت شام خواهند داشت. اما جزئیاتی هم آمده از این برنامه‌ای که آقای ترامپ داره برای اینکه احیا بکنه فشار حداکثر علیه جمهوری اسلامی رو. این تاکید شده که برای ممانعت از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای هست و وزارت خزانه‌داری ایالات متحده موظف میشه تا بیشترین فشار اقتصادی رو بر جمهوری اسلامی اعمال بکنه. یک سری تحریم‌های جدیدی در انتظار نظام جمهوری اسلامی خواهد بود و همچنین سازوکارهای اجرایی برای برخورد با ناقضان تحریم‌های موجود هم تقویت خواهد شد. یعنی اونایی هم که کمک کردن جمهوری اسلامی تحریم رو دور بزنه هم میان شامل بنا هست که قوت بگیره و این بنا هست که هدفش این باشه که تمام مسیرهایی که جمهوری اسلامی به سوی سلاح اتمی دست یابی پیدا میکنه رو مسدود بکنه و همچنین جلوی نفوذ مخرب جمهوری اسلامی در منطقه رو بگیره که خب یکی از نگرانی‌های عمده نتانیاهو هم هست و موضوعی هست که باهاش همونطور که پیش از این هم که بره به واشنگتن تاکید کرده بود درش. و وزارت خارجه ایالات متحده هم موظف میشه تا معافیت‌های تحریمی که بوده رو یا تغییر بده یا لغو بکنه و همکاری تنگاتنگ داشته باشه با وزارت خزانه‌داری و صادرات نفت جمهوری اسلامی رو. این معافیت یعنی احتمال داره اون بحث معافیت عراق بابت برق و گاز ایران که الان من جزئیاتی پیرامون این ندارم، ولی خب همه اینها منوط هست به اینکه آقای ترامپ این فرمان رو امضا بکنه. وقتی که امضا کرد احتمالاً جزئیات بیشتری در انتظار رسانه ها خواهد بود که بپردازن بهش و اندیشکده ها هم بیان تحلیل های خودشون رو ارائه بدن یا دورنما رو بتونن تصویر بهتری ازش داشته باشن. ولی اندکی پیش از این انتشار یک تصویر از علی شمخانی
توجه ها رو جلب کرده بود. شمخانی رفته بوده به سازمان انرژی اتمی و یک دیداری داشته و مشاور سیاسی آیت الله خامنه ای به عنوان مسئول پرونده هسته‌ای ایران هم توسط پایگاه اطلاع رسانی دولت، هم خبرگزاری ایرنا و هم وبسایت سازمان انرژی اتمی معرفی میشه. تقریبا بلافاصله پس از اینکه توجه ها جلب شد به خاطر این به کار بردن اینکه شمخانی مسئول پرونده هسته‌ای نظام هست، روابط عمومی وزارت خارجه یک اطلاعیه منتشر میکنه و عنوان میشه که مدیریت پرونده هسته‌ای تغییر نکرده و وزارت خارجه مسئولیت انجام گفتگوها و مذاکرات در موضوع هسته‌ای رو بر عهده داره. اما من داشتم رسانه ها رو رصد میکردم، رسانه های داخلی رو، خبرگزاری داخلی رو، همچنان یک سردرگمی بود. حتی من دیدم که سازمان انرژی اتمی ساعاتی پس از این اطلاعیه وزارت خارجه دوباره تصاویر رو مثلا در اینستاگرام، حساب اینستاگرام خودشون منتشر کردن و همچنان هم از اینکه مسئول پرونده هسته‌ای ایران هست به کار برده بودن. مشاور سیاسی رهبر جمهوری اسلامی در مذاکرات هسته‌ای یا نه کلا به هر حال ببین، من میخوام ببرم به آذر همین امسال همه رو و با نور نیوز که وابسته به شورای عالی امنیت ملی نظام هست و خود شمخانی هم 10 سال دبیرش بود. بله یک گفتگوی انجام داده بوده که آقای شمخانی از جمله حرفایی که زده بوده این بوده که من هنوز هم مسئول پرونده هسته‌ای هستم. این زمانی هست که علی اکبر احمدیان بابکی جاشو گرفته بوده در شورای عالی امنیت نظام و یه تأکیدی هم داشته. گفتگو مفصل هست، در چند نسخه نور نیوز منتشرش کرده بوده. شمخانی همینطور اون موقع تأکید کرده بوده به اینکه ما دنبال رفع تحریمام هستیم. تو همین گفتگو هم ظاهراً تاخته بود به ظریف و برجامی که منعقد شد و بعدم صحبت شما گفتین گفتگو خیلی مفصل بود. چند نسخه منتشر شده بود، چند نسخه 30 دقیقه‌ای، حداقل 3 تا نسخه 30 دقیقه‌ای منتشر کردن. نکات خیلی قابل توجه رو میداد. یکیش مثلا بود که میگفت خانواده ما خیلی متمول بودن پیش از انقلاب، نمیدونم رفته بودیم آمریکا درس خیلی از هر دری حرف زده. میگه که من مسئول پرونده هسته‌ای هستم که خودش الان بابت دور زدن تحریم‌ها و کاسبی تحریم تحت یعنی زیر اتهامه. ببین تو یه چیزی گفتی الان، اشاره کردی به موضوعی که من میخواستم همین الان نوبتش رسیده بود که مطرح بکنم. من تا دیدم دیروز که این اصطلاحو براش به کار برده بودن، یاد این رشته گزارش‌های مفصل اختصاصی بلومبرگ افتادم که ما خودمونم پوشش میدادیم و به نقش پسرش حسین شمخانی میپرداخت که نام مستعار هکتور رو مفصل، یعنی بلومبرگ چند وقت پیگیر این آدمه و همینطور گزارش‌های مفصل خیلی بلندی درباره حسین شمخانی به کار برده و شبکه‌ای که منتسب هست به او برای دور زدن تحریم‌ها، مثلا تحریم‌های نفتی جمهوری اسلامی، حتی شبکه کشتی‌های ارواح. یکی از گزارش‌ها این بود پیرادی و این او رو به عنوان یک بازیگر مهم نفتی جمهوری اسلامی توصیف کرده بودند و البته موضوعاتی که پیشتر توسط نظام جمهوری اسلامی رد شده، ولی باز بلومبرگ خیلی پیگیره، یعنی هر چند وقت یه بار یه گزارش، یعنی تا میگم مثلا بلومبرگ شمخانی قشنگ میدونی که باز دوباره یه جزئیاتی هست از چند منبع. یه ساختمون هم از همین متعلق به همین پسر ادعای شمخانی، همین حسین رو بستن در آلمان اگه اشتباه نکنم که بستن، در هلند هم یه ساختمون دیگه داشتن اونجا رو هم بستن و نمیدونم کسی که یه همچین اتهاماتی یا حداقل به خانواده‌اش بستن و میشه گفت خانواده‌اش به نوعی کاسبای تحریم هستن چون اینا با دور زدن تحریم به سود خیلی بالایی رسیدن. چطوری میتونه خودش برای مذاکراتی باشه که رفع تحریم بخواد انجام بده؟ بار دیگه هم من یه چیز دیگه هم الان باز آوردم مال 1400 که جالب بود. اون موقع خبرگزاری ایلنا، خبرگزاری رسمی، خبرگزاری کار رسمی درون جمهوری اسلامی، یک گزارش کار کرده بود که یک کشتی صادراتی، اگه اشتباه نکنم اسمش کابل بود، اینو در واقع گرفته بودند و گفته بودند که این وابسته هست به شرکت پسرای شمخانی، حسن و حسین، که اصلا یه جنجالی به پا شد و خبرگزاری فارس گفت که همون موقع شمخانی‌ها میخوان شکایت بکنن از ایلنا به خاطر اون، اصلا یعنی یه گزارش فقط گفته بودن این وابسته است این کشتی که اینا
گرفتن، یعنی توقیف شده، وابسته است به اینها. همون موقع شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی نظام بود، براش یه توییتی زد و در این توییت گفته بود که نمیدونم سرباز واقعی در میانه جنگ حواسش به ستون پنجم نیست و از زخم تحریم گفته بود و یک سری چیزها پشت هم سوار کرده بود و این آخرش جالب بود که گفته بود برای التیام زخم، همون زخم ارجاع میده به تحریم، از جان و آبرو مایه میذاریم و گفته بود که ناگفته ها بمونه برای بعد. یه واکنش که نشون داده بود، یعنی معلوم بود که خبری هست، یه چیزی هست و این اتهامات خب اینا رد میکنن، ولی در هر حال میگم یه سری خبرنگار پیگیر هستن مثل کسانی که برای بلومبرگ مینویسن، با یه سری منابع آگاه هر چند وقتی با سری اطلاعات نوعی رو اینا منتشر میکنن از ارتباط حسین شمخانی. و برای اینکه ما بیشتر این موضوعات رو به بحث بگذاریم، من از خانم سارا بازوبندی اقتصاددان دعوت کردم که همراه ما بشن. خانم بازوبندی، سپاس از حضور شما در برنامه. یک اصطلاحی هست، اصطلاح فرنگی conflict of interest یا تضاد منافع، همونجور که پیرهادی هم در کشاکش گفتگو اشاره کرد. از یه طرف ما پسر شمخانی رو داریم که این متهم هست به دور زدن تحریم ها یا حالا کسب درآمد و سود از تحریم ها، و از این طرف ما شمخانی رو داریم که به عنوان مسئول پرونده اتمی جمهوری اسلامی خودش رو معرفی کرده و الان هم معرفی شده و خودش اصلا گفته که ما دنبال رفع تحریم ها هستیم. آیا میشه تصویرش از این که شمخانی در پرونده هسته‌ای یا حالا عذرخواهی میکنم مذاکرات هسته‌ای در پی چه باشه؟ ببینین واقعا اینکه در پی چه هستن که فکر نکنم خود اساتید هم بدونن دقیقاً که در پی چی هستن، چون اون چیزی متاسفانه ظاهراً ارتباطمون رو با خانم بازوبندی از دست دادیم. حالا تا ارتباط دوباره. خانم بازوبندی صدای بنده رو دارین؟ اگر محبت بکنید و از ادامه بفرمایید، اگر از ابتدا هم شروع بکنید خوب خواهد. ما صدای خانم بازوبندی رو متاسفانه نداریم. اجازه بدین دوباره تا دوستان تماس میگیرن. حالا میخوای اگه مطلب دیگه ای هست ادامه بدیم تا ارتباطمون دور برقرار شه. ببین این بحث این احیای کارزار فشار حداکثری دونالد ترامپ هم خب خیلی قابل توجه هست. یعنی خیلی به نظر میرسید ابتدا که اینا خیلی امید بسته باشن به اینکه مذاکرات حالا یه سمتی بره. یه شایعه هم شده بود حتی که اون سفیر جمهوری اسلامی در سازمان ملل با ایلان ماسک دیدار کرده بود و ولی الان یه ذره فضا انگار تفاوت پیدا کرده. خانم بازوبندی رو آیا ما خانم بازوبندی بله. اگر خواهش میکنم بفرمایید که فکر کنید شمخانی پی چی باشه تو این پرونده اتمی اصلا با توجه به این سابقه و فضا؟ بله من عرض کردم که ببینید من فکر نمی‌کنم مثلا خود حضرات هم بدونن در واقع دنبال چی هستن، بخاطر اینکه از یه طرف نمیتونن از اون خواسته های ماجراجویانه‌شون در سطح و اون به اصطلاح ویژن استراتژیکی که برای جایگاه خودشون در دنیا از توهماتشون به حال و از توقعاتشون سرچشمه میگیره چشم پوشی کنن. از طرف دیگه هم خب قدرت و پول و سر کار موندن براشون خیلی مهم هستش. طبیعتاً ببینید اصلا غیر ممکن هست که مثلا یک پدری فرزندانش در یک چنین استخر منابع مالی واقعا قوطه بخورن و اون آدم بتونه تصمیم منطقی بگیره در مورد این پرونده. من فکر نمی‌کنم که هیچ انسان نرمالی با احساسات نرمال و با عواطف نرمال و با درک نرمال بتونه اینقدر توانمند باشه که بین این دوتا تفکیک قائل بشه. و از طرف دیگه هم من فکر می‌کنم اصلا حتی اگر که ایشون به طور واقع بینانه میتونست این تفکیک رو هم قائل بشه و در مذاکرات اصلا منافع خانوادگی شخصی فرزندانش رو لحاظ نکنه هم حتی موضوعی که در مذاکرات خیلی مشخص نیست. خیلی ممنونم از حضور شما خانم سارا بازوبندی، سپاسگزارم که همراه ما شدین. اما همزمان امروز بحث FATF و جمهوری اسلامی هم یه بار دیگه در معرض توجه قرار گرفته با اظهار نظری که سخنگوی
دولت پزشکیان داشته. خانم مهاجرانی اول اذعان داشته به اینکه FATF بانک‌های جمهوری اسلامی رو با مشکل مواجه کرده. خب این اذعان رو همیشه دارن اینها که FATF به هر حال مشکل براشون به وجود میاره. خانم مهاجرانی گفته نیازه که ثابت کنیم که با گروه‌های تروریستی در جهان مراوده نداریم. بعد اسم برده بود از بوکو حرام و به عنوان مثال این آورده بود. بعد گفته بوده که بله تضمینی هم وجود نداره، ولی ما نباید خودمون رو برای خودمون ببندیم و بانکامون رو زمینگیر بکنیم. خب این تضمین نداره یعنی چی؟ همون دیگه دقیقاً یعنی چی؟ و 3 هفته پیش عباس عراقچی گفته بوده که خروج جمهوری اسلامی از فهرست، حالا خیلی گارد داشت برای اینکه فهرست سیاه FATF رو به کار ببره، اینکه در وضعیت ما تاثیر فوق‌العاده‌ای در روابط اقتصادی ما بذاره تضمین شده نیست و خروج جمهوری اسلامی هم اگر که از اون فهرست حالا ما میگیم سیاه، آقای عراقچی خیلی گارد داشت که استفاده نکنه، حداقل خسارت‌های ما رو کم میکنه. ما برای اینکه این اوضاع رو هم یک بررسی عمیق‌تری نسبت بهش داشته باشیم از خانم مهشید ایرانپور کارشناس اقتصادی دعوت کردیم که همراه ما بشن. خانم ایرانپور، سپاس از اینکه زمان خودتون رو در اختیار من و تو قرار دادید امروز. پرسش ابتدایی من این هست که چه اندازه اصرار مقامات نظام به اینکه خروج از فهرست سیاه FATF تأثیر فوق‌العاده‌ای حالا نمیذاره بر اقتصاد ایران، این توجیه درست و عقلانی هست؟ البته با سلام به دوستان، این عقلانی هستش به خاطر اینکه مشکلات ایران فقط بسته به تحریم ها نیستش. مشکلات ایران یه مقدار زیادی برمیگرده به سوء مدیریت ها، برمیگرده به این مشکلات مالی که داخل ایران هستش، همین که الان خانم بازوبندی هم اشاره کردن بهش که این مشکلات برمیگرده به اینکه خود دولت، خود این رژیم داره از این مشکلاتی که نپیوستن به FATF درست کرده داره پولی میبره از این، یعنی داره منابع ایران رو به سطح زیادی به نفع خودش برداشت میکنه. اینی که میگن خانم مهاجرانی گفته که بانک های ما تحت تاثیر هستن، اینی که گفتن که در مورد بوکو حرام ما به اینا کمک نمی کنیم، که البته اینا بلومبرگ در موردش یه سری مسئله اصلی هم البته گروه‌های دیگر هستن. حالا بلومبرگ بله فرمودین. بلومبرگ همین هم گفته که بوکو حرام هم ایران داره کمک میکنه به خاطر اون که شیعه سازی بکنه. اینه که این کلاف سردرگمی که ایران الان داخلش پیچیده فقط در مورد FATF نیست. اینا مشکلات داخلی زیادی هم دارن بین خود این احزاب که حالا ایران زیاد نداره، ولی بین خود سران هم الان مشکلاتی هستش که کی میخواد بیشتر از این مشکلاتی که ایجاد شده نفعی ببره. اساساً این خیلی وقته که این مسئله FATF و جمهوری اسلامی به یک حالا میشه گفت کلاف سردرگمی بدل شده. دلیل اصلی این وضعیت شما در چی میبینید خانم ایران؟ دلیل اصلی والا دلیلا خیلی میتونن خیلی زیاد هستن، ولی خب یه مقدار زیادش همینه که این دولت ایران داره و سردمداران ایران دارن از این قائل مالی برای خودشون میبرن، خودشون فرزندانشون اینا همه این در اونور دنیا هستن، دارن به نفع خودشون از این استفاده میکنن و به نفعشون نیستش، مخصوصا در این برهه‌ای که ما الان هستیم. این برهه‌ای که الان خب مردم به پا خواستن و مردم میخوان که تغییراتی ایجاد بشه توی ایران، الان اینا دارن دیگه آخرین به اصطلاح چنگالاشون هم میزنن به این منابع مالی که یه چیز بیشتری ببرن، اینی که به نفعشون نیست که اصلا در مورد این کاری بکنن. حالا میان یه صحبتی هم این بر اون بر میکنن که میخوام بگم ما به فکرش هستیم، ولی در حقیقت اینا فقط به فکر منابع جیب خودشون هستن، منافع خودشون. خیلی ممنونم از حضور شما خانم مهشید ایرانپور کارشناس اقتصادی در من و تو. سپاس از شما.
بله، ممنون از آنایتا و ممنون از خانم ایرانپور. ما برمیگردیم با گزارش‌های ارسالی شما از اعتصابات و اعتراضاتی که در ایران در حال وقوع و کارگران و صنایع مختلفی که دست به اعتصاب و اعتراض زدن. بریم با دوستانمون همراه بشیم در استودیوی دیگر استودیو. خیلی خوشحالیم رفقا در خدمتتون هستیم با درود ویژه و امیدوارم شب و روز براتون خوش باشه هر جای دنیا که هستید، از هر جایی که دارید ما رو تماشا میکنید. با امیرعلی عزیز دوست داشتنی در خدمتتون هستیم. ادامه بحث دیروز رو خواهیم داشت، اما خب به یک نکته دیگهش خواهیم پرداخت، از یک زاویه دیگه بهش نگاه میکنیم. پرسش ما امروز در این برنامه از شما اینه که در ادامه همون شکاف طبقاتی که هستش و جامعه به دو دسته دارا و ندار تقسیم شده و مسائلی از این دست، چرا قانون بیشتر فقرا، قشر فرودست و قشر آسیب پذیر رو گریبانگیر میشه، بهش اعمال قانون میکنه و مجازاتش میکنه؟ چرا قشر ثروتمند، توانمند و مرفه جامعه همیشه قانون گریز بوده و در قبال قانون پاسخگو نبوده و یک امنیتی برای خودش احساس میکرده یا همیشه داشته؟ این علتش کجاست و پیوندش با اختلال طبقاتی کجاست؟ امروز در این باره میخوایم صحبت کنیم. نظر شما رو در این باره میخوایم بشنویم با توجه اینکه امیرعلی عزیز دوست داشتنی هم اینجاست، پاسخگو کامنت های شما هست و بله خودش توضیح میده. یه بحث خیلی جالبی که اونور راه افتاده بود، بعد من دارم تو کامنت ها میخونم که هم به قول معروف طرفداری میکنن از حرفایی که تینا زد و هم از اونم خیلی هم طرفداری میکنن از حرفای علی. میگن که باید خب نظرها متفاوت باشه، نمیشه همیشه یک نظر خاصی باشه. بله کاملا درست. شما خودت نظرت چیه در این باره، درباره اون بوسه؟ به نظرم خب بعد شرایط خاصی بوده، ولی خب اگر واکنشی در اون لحظه نبوده و بعدش من احساس کنم فشار رسانه‌ای خیلی باز شد که این اتفاق بیفته. نظر شخصی من، یعنی چون بعدش صحبت نبود تا بعد یه روز، یه ساعت، چند ساعت بعدش یه دفعه بحثش باز شد. فکر نمی‌کنی توی مسائل باید سابقه طرف هم مد نظر باشه؟ مثلا اگه طرف از این کارا زیاد کرده، شیطنت کرده، انگولی کرده، دستی زده، فلانی کرده، بعد میگه خب پس تو نظر داری، الانم یه موقعیت گیر آوردی خودتو نشون دادی. ولی اگه یه جایی دستش در رفت، سابقه‌ای هم نداشته، بدبخت ننه مرده و خب ایشون نمیدونم حالا از کار بیکار و دادگاه و زندان و من خودم حس میکنم بیشتر رسانه ها اینقدر فشار آوردن، اینقدر بحثش بزرگ کردن که بزرگ واقعا خب هست. به هر حال یک اتفاقی افتاد که شاید نباید میافتاده در جلوی دوربین، حالا من پشت به ما واقعا ربطی نداره، ولی من فکر کنم این اتفاق به هر حال یه چیزی بودش که میگم کامنتار کردم خیلی روی این موضوع بحث شده بود. من خودم فکر میکنم شما اگر از این مسئله ناراضی هستی و خوشت نمیاد، همونجا باید واکنش نشون بدی. آی کپ کردم و آی جو گرفتتم و آی نفهمیدم چی شد و اینا دیگه بر نمیداره واقعا. به هر روی. بله، بعد واسه خب سوالی هم که داریم که یه دونه نظرسنجی هم گذاشتیم. بله، ما نظرسنجی که یعنی در اصل یه دونه پست گذاشته بودیم در قسمت کامیونیتی. اونجا موضوع اصلی برنامه رو عنوان کرده بودیم که گفته بودیم ثروتمندان ایرانی حکومتی ان آیا یا در زمین حکومت دارن بازی میکنن. خب کامنت ها یه تعدادشون واقعا نمیتونم بگم همشون، کسایی که توی کامیونیتی اومدن نوشتن جاوید شاه، درود به شما جاوید شاه. یعنی خودش پیامی داره خیلی دقیقاً، یعنی رفقا احساس میکنن این جاوید شاه گفتن پاسخ به تمام پرسشاست که اگر با دو کلمه دقیقاً. یعنی برای خودم جالبه. و خب یه نفر اومده نوشته به اسم حسین که درود به شما، بله ثروتمندان بزرگ 100% با حکومت دستشون توی کاس هست، ولی اکثریت همه اومدن نوشتن جاوید شاه. و البته یک نفر دیگه به اسم فرید اومده نوشته که هر دو گزینه یا از خود حکومتن یا به یک نفر وصلن این وسط. این منطقی تره. بله موقع حکومتی که مصادره میکنه و مال خودش میکنه و از کار بیکار میکنه و بخش خصوصی رو تعطیل میکنه و همه چی رو انحصاری میکنه و تمامیت خواه هستش و ایدئولوژیک، قطعاً اگر بخواد بیزینسی درش موفق بشه باید از خودش باشه یا به گونه‌ای بهش وصل باشه. این پلتفرم‌های خانگی که میان بالا، این بیزینس‌های استارتاپ، اسنپ و حالا نمیدونم این اسمایی که هست دیگه، اپلیکیشن‌های که با مخاطب زیاد سر و کار داره و داده بسیاری از مخاطب میگیره، مثل مسیرهای تردد، مثل مشخصات، یه سری پرایوسی دیگه که شما باید اینا رعایت بکنید. اینا نمیتونه توی حکومتی مثل جمهوری اسلامی شخصی، خصوصی و بدون مداخله حکومت باشه. یکی رو مثلا یه صحبتی خیلی وقت در گذشته بودش، یه گروهی داشت صحبت می‌کرد، میگفتش که آقا نظرتون چیه یک وی پی ان بسازیم؟ گفتم خب وی پی ان به چه درد شما می‌خوره؟ گفت آره ما داریم فکر کنیم بعداً میشه اینو به یه اطلاعات به یک جاهایی فروخت.
یعنی من اینجا بودم گفتم واقعا شما در این حد روتون میشه این حرفو بزنید و در ببخشید من این دفعه دست من خورد به عالی کار کردی. و اینکه شما تو این شرایط داری به این فکر میکنی که میخوای از این قضیه هم پول در بیاری و تازه داری میگی من از این خارج ایران نشسته این حرفو میزنم. از این پیشنهادات به ما زیاد میشن. برای نمونه چند کمپانی گردم کلفت از این شرط بندی ها اینا اومده بودن که آقا بیاید ما ماهی انقدر میدیم، ما رو تبلیغ، ما اسپانسر فلان بخشتون بشیم، ما فلان برنامه‌تون رو انحصاری اسپانسر کنیم، ما اصلا کلا بدیم هزینه شبکه رو ولی شما فقط تبلیغات ما رو برید و اینا که ریاست شبکه باید شما راحت باش خوشحالش میگه برای یه همچین چیزایی همیشه از این آفرها زیاد میدن. اما خب قاصدگان اتفاقا یه حرف جالب زده، میگه کاش بشه یک جوری ما راهنمایی بکنید که تو این جنگل اینستا و حزبازی‌ها و از این جبهه‌های مختلف یک جایی درست بشه که ما به بیراهه نریم و بتونیم همیشه. آقا من یه پاسخ دارم میشه بدم؟ منم میتونم اونو بگم. اینو رضا شاه بزرگ در کتاب خاطراتش نوشته. شاهنشاه آریامهر هم بهش اشاره کرده. شاهزاده رضا پهلوی هم بسیار روش تاکید داره که ما اگر قبلمون ایران باشه و قبل نمامون ایرانگرایی و ملیگرایی باشه، نه حزبی رو اشتباه میریم، نه راهی رو خطا میریم و نه در این جنگلی به گفته شما در این جنگل انبوه گم میشیم. بله. نگاهمون فقط باید به ایران باشه و مسائل ملی و منافع ذهنتون بکنید ایران، اسم ایران و ایران و ایران. همه چیز درست میشه بعد. بریم سالیتاک ببینیم اونجا چه خبره. ما در ادامه برنامه در خدمتتون هستیم. سلام، حال شما، احوال شما چطوره؟ اگه منتظر خطبه اید که نباشید. خطبه خبری نیست. اتفاقا چه خوبه بشینیم در مورد فضیلت زیپ دهن و بستن حرف بزنیم. واقعا چقدر نیازه بفهمیم که حرف نزدن بعضی اوقات چقدر قشنگتره. حالا قدیم فضای مجازی نبود، آدم حرف خیلیا رو نمیشنید. الان خب این شبکه‌های اجتماعی هستن و دیگه همه یه دونه اکانت دارن و محتویات ذهن گندیده‌شون رو خالی میکنن، اصطلاحاً کف تایملاین و آدم بالاجبار چشمش میخوره بهش. یکیش مثلا همین وحید شمسایی، بازیکن سابق تیم فوتسال که چند ساله برنج نمیخوره ولی تا دلتون بخواد چیزای دیگه در رژیم غذاییش مصرف میکنه. ایشون در خورد و خوراک اخیرش فرمودن که از طرفداران پهلوی سوال کنید اسم 10 نفر از زنان مدال‌آور ورزشکار در قبل از 57 رو فقط برای شما نام ببرن. در ادامه گفته که این انقلاب اسلامی بود که موجب بالندگی زن ایرانی شد. مغزی که تو سرت نیست، اما باید یه نکته رو متذکر شم که این حرف به قدر مسخره است که بگی زمانشو انقدر اتوبان نبود که الان هست، یا اون موقع تکنولوژی اندازه الان نبود. داری راجع به 100 سال پیش حرف میزنی. مملکتی که زنا توش مجبور بودن تو اندرونی خونه‌هاشون باشن. همون شاهی که تو یه الف بچه داری بعد از این همه سال باهاش میجنگی، کاری کرد که زنا وارد جامعه بشن، زنا خودشون رو باور داشته باشن و تحصیل کنن و چه و چه و چه. حاصل اون حرکات شده ثمرات الان. اینم به نام جمهوری اسلامی میخوای بزنید؟ این همه مورد دیگه هست بدون هیچ توضیحی، بدون هیچ چون و چرایی. جمهوری اسلامی توش مدال آوره. به اونا اشاره کن. خب یکیش همین آلودگی هوا، چنان گندی زده با مازوت سوزی و بنزین بیکیفیت که مملکت از 256 روز 200 روزش تعطیله. ریه همم الان شده املت. مدال میخوای؟ مدال تصادفات جاده‌ای و شهری و ماشینای ناایمن و جاده‌های غیر استاندارد. یه روز نیز آدم بیدار شه با خبر تصادفای ناجور روبرو نشه. مدال میخوای؟ مدال گرونی. سیب زمینی با اون قیافش توی این مملکت شده کالای لاکچری. قیمت دلار واسه مردم شده شوخی. ارزش پولمون هر روز به اعماق زمین نزدیکتر میشه. شما مدال میخوای؟ مدال مرگ و میر که سن سکته و سرطان رسیده به جوونا. البته از همه اینا مهمتر یه مدال وقاحت هم هست که میرسه به شما کاستلیسای جمهوری اسلامی که شرفتون رو به دیکتاتور فروختید و روبروی مردمتون ایستادید. بعدش هم آقا وحیدی 2 دقیقه اون زلفتو از رو چشمت بزن کنار. ببین خیلی از زنانی که به عنوان مدال آوران جمهوری اسلامی عکسشون رو گذاشتی در اولین فرصت موقع مسابقات خارج از کشور اعلام پناهندگی کردن و دیگه برنگشتن. خدا نسل امثال وحید شمسایی که حتی به دروازه‌بان تیمش
مصطفی نظری رحم نکرده از روی زمین برداره که همه ماها یه نفس راحتی بکشیم. دیکتاتور یه درده، دیکتاتور پرست و دستمال به دست 1000 درد. البته به دید کارشناسی نگاه کنیم اینا کار درستی انجام میدن، یعنی بایدم همین کار رو انجام بدن. من خیلی وارد نیستم، آقای اژه‌ای بهتر توضیح میده. چه کسی جامع تر از امام و امروز مقام معظم رهبری داریم؟ این تابلو بسیار بزرگ و این راهنمای بسیار عظیم جلوی چشم ماست. اگر خدای نکرده بعد به بیراه رفتیم، به نظرم بالاترین بعد سرزنش رو خودمون به خودمون میکنیم و روز قیامت میبینیم که دنبال امام دیگری رفتیم. هر امتی امامی داره. بله، ما در 1400 سال پیش زندگی میکنیم، اسممون هم مردم نیست، امته. یه امام هم نیاز داریم که به قول آقای اژه‌ای بشه تابلو. ما از روی ایشون نگاه کنیم و الگو قرارش بدیم. یعنی نوع حکومت غیر دیکتاتوری و تمامیت خواهی اصلا تو ذهن اینا خطور نمیکنه. به عبارتی اینا بی منطق نیستن، اصلا منطقشون اینه. یه قسمت مهمی از درک و استفهام و انتقاد و شرافت تو وجودشون مرده. بعد اصلا یهو الان یادم افتاد، مردک رهبر وقیح انقلاب رو مردم همه عمود میبینن. تو چرا یهو اینو تابلو میبینی؟ تابلو آخه یارو یکم سنش رفته بالا، هرچی از دهنتون در میاد بعد بارش کنید. تو سن 80 خورده سالگی علی آقا رو با تابلو یکی کردی. بابا عمود باز خیلی بهتر بود، مردم هم بهش عادت کردن. بگذریم از این دستمال به دستای ریز و درشت حکومت که هر کدومشون به نحوی شرف ندارن. تا فرصت هست بریم سراغ بیشرفای اصل کاری که زیرزیرکی کارایی میکنن و کسی هم ازش باخبر نمیشه. خیلی واضح بخوام بهتون بگم، من بعد اگر حامله بشید اولا زودتر از خودتون حاکمیت باخبر میشه، بعدم دیگه اختیار اون بچه تو شکم با شما نیست، با حکومته. به عبارتی اونی که شما بارداری از دید خودت بچه خودته، در اصل سرباز ولایته. برای بار دوم اختیاریه زدن به آزمایشگاه‌ها که آقا اطلاعات هر کسی که آزمایش بارداری میده رو باید در اختیار وزارت بهداشت بذارید وگرنه جوازتون باطل میشه. باور کنید تو آلمان نازی هم من سراغ ندارم اینجوری با رخت خواب مردم کار داشته باشن. ولی خب باز الهی شکر که پزشکیان رئیس جمهور شد. نه اگه الان جلیلی رئیس جمهور شده بود حتما میومد میشست پشت در اتاق تا بچه دار نمیشدی نمیرفت. حالا شما فکر میکنید نشدنیه که یه حکومت انقدر دخالت کنه و اصلا کسی باشه که تن بده به این دخالت؟ ولی ما همین الان داریم کسی رو که حتی مسائل یک نصف شب به بعدشو با مقام معظم رهبری هماهنگ میکنه. دیگه انقدر هم وسواسی نباش آقای ظریف. شما کارتو جلو ببر. فردا صبح که شد گزارش بده، بگو حضرت آقا دیشب اینجوری شد ساعت 1:30 یعنی تو واقعا 1:30 زنگ میزنی این پیرمرد رو زابرا میکنی که چی رو باش هماهنگ بکنی؟ اصلا از سن هماهنگی خودت هم گذشته، خجالت بکش. وقتش دیگه بچه‌هات برن نصف شب هماهنگ بازی در بیارن. حالا بگذریم. تازه یکی به اسم فضائلی سریع این خبرم تکذیب کرده. خدا میدونه این فضائلی از کجا از برنامه‌های نصف شبی عمود خیمه خبر داره. ولی خدایی واقعیت اینه که اینا اگه بهشون باهاشون هماهنگی نداشته باشی عاقبت بدی هم در پیش رو خواهد داشت. مثلا همین محسن رضایی میرقائد نصف شب هماهنگ نکرد، مجبور شد بعدها بچه‌شو بکشه. آدم از همون اول هماهنگ شده و برنامه‌ریزی شده جلو بره، دردسر خودش هم کمتره. مثلا شما الان 2 شلغمو ببین، حاصل هماهنگی دقیق با رهبر انقلابن. قشنگ یه جور هماهنگ شدن که انگار خود رهبر فرزانه دست به کار شده بوده. چه بحث دلار میکردن، قیمت دلار چقدر درست نشسته بود، چقدر ورم نشده بود که واسه اینستاگرام باشه که مثلا حالا در مورد قیمت دلار، در مورد قیمت سکه حرف بزنن. مثل این بازیگری که تو چیزش حرف زد قیمت دلار، آقای پزشکیان خانم با به تو چه تو اصلا پولتو بگیر رو تبلیغات لوازم خانگی تو بکن برو پی کارت.
حرفای اون جرثومه نجاست مجری که اصلا من نفهمیدم، چند بارم گوش دادم که اصلا چی پیش خودش نالید، ولی خواستم همین فراستی رو نشونتون بدم، هرچند که میدونم طرفداری نداره، اما خب بد نیست آدم بی‌شرفای هماهنگ شده دورش رو بیشتر بشناسه و هی واسه خودش یادآوری کنه که یه وقت فراموشش نشه. البته اینا تازه کسر کوچیکی از کاسه‌لیزای نظامن که اسمشون نباید یادمون بره، کسر خیلی کوچیکی به قول آقای سلامی. آنچه که نشان داده شد با همه تلاش‌هایی که برادران اشراف کرده بودند برای بنده حقیر که با اعماق این قدرت در تمام اجزای سپاه آشنا هستم، کسر کوچکی از قدرتی بود که می توان نشان داد و کسر کوچکتری از قدرتی بود که نمی توان نشان داد. من قصه خوردم که نمیتوان این همه عظمت شکل یافته را به تصویر کشان. سپاه وسیع‌تر از توانایی ما برای دیدن آن است. به جان خودم اینا 4 روز دیگه میان میگن ما تو عملیات وعده صادق و 1 و 2 زدیم، اسرائیل رو با خاک یکسان کردیم، ولی شما توان دیدن این حجم از با خاک یکسان شدن رو ندارید. واسه همین فکر میکنید سپاه هیچ کاری نکرده. بخش کوچیکی از جنس ناب محمدی ببین با مشاعر آدم چیکار میکنه. آدم با این سن و سال بیاد پشت میکروفون اینجوری مزخرف بگه و خودشو سکه یه پول بکنه. من واقعا قصه خوردم که آقای سلامی در توانش نبود بیش از این مزخرف بگه و قلوف بکنه پشت این میکروفون. خب برنامه رو با ویدیوی طنزی از صفحه جناب فرشاد فخار به پایان میرسونیم. این شماره رو لطفاً یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید، هم از طریق واتساپ هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهای خودتون رو به دست من برسونید و این هم آیدی تلگرام برنامه است. شما هم اگر ویدیویی در فضای مجازی دیدید که به نظرتون جالب بود میتونید برای من بفرستید. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. من اگه جای بنیامین بهادری بودم این شعر رو به جایی که این مدلی بخونم چشم بره جاده ها سواره ها بیاده ها اینجوری میخوندم. میرفتن و میومدن اما نبودن مال من. همه جا رو گشتم از تو، رد پای نیست که نیست، هیچ کجایی یه نشونی از صدای نیست که نیست. تنگ غروب هوای تو، تنگ غروب صدای تو، تنگ غروب راه افتادم دنبال رد پای تو. تنگ غروب هوای تو، تنگ غروب صدای تو، تنگ غروب راه افتادم دنبال رد پای تو. همه آدما از کودکی رویاهایی در سر دارن. بعضیا رویاهاشون رو لمس میکنن، اما بعضیا تنها اونو از دور تماشا میکنن. چون رسیدن به یه رویا یک شبه حاصل نمیشه. لازمه تحقق یک رویا تلاش بیوقفه، راهنمایی تخصصی و امکانات مورد نیازه. مؤسسه پیوند فرزندان شما رو به سمت رسیدن به رویاهاشون هدایت میکنه. برای کسب اطلاعات بیشتر به وبسایت payvanduk.com مراجعه فرمایید. هممون میدونیم که مهاجرت آسون نیست.
من با بیش از 3 دهه تجربه موفق در زمینه اخذ مهاجرت به کشور کانادا از قبیل استارتاپ، کارآفرینی و دانشجویی این مسیر رو برای شما هموار می‌کنم. من صدف طاهری هستم، وکیل رسمی دادگاه‌های کانادا. مهرانه طباطبایی هستم. با بیش از 30 سال تجربه در کلیه امور مهاجرت به کشور کانادا. برای دیده شدن برند و محصول خود کافی است با دپارتمان مارکتینگ من و تو تماس بگیرید. 35 میلیون بیننده در ماهواره، 21 میلیون دنبال کننده در تمام شبکه‌های اجتماعی بهترین دلیل برای موفقیت برند شماست. همین حالا با ایمیل ads@manototv.com تماس بگیرید. بفرمایید شام. خدا مرگم بده، من تازه فهمیدم این ویدیو رو همه ایرانی‌ها نگاه میکنن. هر هفته 4 شرکت کننده که تا به حال همدیگر رو ندیدن برای هم شام میپزند و به هم امتیاز میدن. 7 تا میدم. هم خنده است هم دعوا. گهگاهی خرابکاری هم داره، اینم بگم. اوه مای گاد، من نمیدونم امروز چرا اینجوری باید بشه. و در شب آخر هر گروه برنده صاحب $1000 کانادا پول نقد. مامانم اومد نداریم به گاز دست بزنه. بفرمایید شام. برای تماشای این برنامه فقط کافیه به یوتیوب من و تو سر بزنید. حالا میخوام یه چیزی بگم ببینم آرامشش آیا به هم میریزه یا نه و چقدر میتونه دوام بیاره. در مورد بحثی که داشتیم کامنت ها خیلی زیاد بود. من فقط خواستم یه چیزم بگم که اصولا من با این مسئله که کسی که فکر میکنه به حریمش تجاوز شده اگر بخواد شکایت کنه و این مسئله رو پیگیری کنه، مشکل اصلا مسئله این نیست برای من. مسئله نه این نه مسئله پاشو یا ماچش کن. مثلا این نبود. مسئله به نظرم بیشتر اینه که چنین مواردی شرایط این موقعیت خیلی شرایط پیچیده‌ای داشته ولی اصولا در حال حاضر زمینه برای سوء استفاده به دلیل فشار رسانه‌ای که امیرعلی بهش اشاره کرد، به دلیل فشار شبکه‌های اجتماعی و یادمون نره علی وقتی که این موضوع دادگاه میره اون فرد متهمه، هنوز چیزی اثبات نشده، اما قبل از اثبات اون اعتبار اون فرد، زندگی و آینده حرفه‌ای اون فرد نابود. حالا اومدیم و متجاوز بود واقعا دیگه وقتی بله ولی خب مسائل این چنینی مسائل این چنینی قانون مداری قانون نوشته شده مسئله نیست ولی سوء استفاده از قانون غیر قانونیه. البته به اون آقا هم حق داده خواهد شد اگر که یعنی در واقع بهش افترا زده شده اون خانم رو ببره دادگاه ازش شکایت کنه. همه حرف من اینه که امیدوارم قانون اجرا بشه. تشکر بسیار. بریم سراغ موضوع داغ. موضوع داغی که دیروز بحثش رو شروع کردیم مورد توجه بینندگانمون قرار گرفت، ساختار اقتصاد رانتی صحبت کردیم راجع به اون طبقه‌ای که نه بر اساس شایستگی کار و تلاشش بلکه بر اساس امتیازات ویژه‌ای که به دلیل وابستگی به حکومت بهش داده میشه تونسته به ثروت و جایگاه حالا اجتماعی بالا یا هر چیز دیگه‌ای برسه. خب کامنت های زیادی روی برنامه داده شد. من چند تاشون رو انتخاب کردم، دلم میخواد با هم دیگه مرور کنیم که به نظرم قابل توجهه. یکی از دوستان نوشته بود که این قشر، البته حالا میپردازم به این، نوشته بود که آقا شما اینجا نیستین، اصلا نمیدونین چه خبره، یه ذره آزادی دادن به مردم، شما اینقدر بگین در اینم ببندن. بعد این خانم گفتن که قشر مرفه آقازاده نمیاد تو رستوران بشینه که نیم ساعت آخری کم غیر بده. آقازاده اینقدر پول داره میره کشورهای دیگه، ویلای فشم اونجا تفریحش رو داره، اما یه جوون کلی زحمت میکشه. ما میریم رستورانایی مثل نایت کلاب که از ساعت 9 تا 12 تازه 12 دیجی شروع میکنه، ساعت 11:30 مردم شاید بتونن یه ریز بدن، خب بعدم برن جوونا کلی حال کنن. میگه که تازه یه نکته دیگه هم که گفتن به نظر من قابل توجه بود این که همیشه از بالای شهره که اون تغییر فرهنگی اتفاق میفته و میره به پایین شهر. به نظر من جالب میشه اگر هموطنان ویدیو بفرستن
از میگن جاهایی که همین الان میرن. گفت اگه اینا شما گیر بدین بهش ویدیوشو پخش کنین همون یه ذره رو آخه میبندن. گیر دادن نیستش. اولا یه ذره رو ببندن یا نبندن نیست. نکته اول کار ما خبررسانیه. نکته دوم این که باید ببینیم چطور میشه از همین روزنه ها که ایجاد شده به هر ترتیبی آقا زادن، حکومت خواسته، فشار، استفاده بکنیم برای شکاف بیشتر در حکومت. یعنی از این اگر فرصت ساختن که سوپاپ اطمینان ساختن، ما ببینیم چجوری استفاده این کنیم. بسیار نکته خوبیه. من با این دیدگاه خیلی مشکل دارم. با این دیدگاهی که نه اجازه بدین همین آزادی یه ذره‌ای که معلوم نیست قانونیه یا قانونی نیست. اگر چیزی قانونیه، اگر همه اجازه دارن که باید قانونی باشه که همه با خیال راحت بتونن از اون لذت ببرن. اگر که قانونی نیست، پس این باید تکلیف کاملا مشخص باشه. نمیشه یه عده‌ای از اون یواشکی با استرس لذت ببرن، یه عده دیگه نبرن. مسئله همین چیزی که علی گفت، شفافیت خصوصا در این جور موارد اتفاقا یک راه شکستن این چرخه است. ولی من باز هم واسه من اینقدر این قضیه سیاه‌سفید نیست. من نمیتونم هم حرف بینندمون رو میتونم درک بکنم که میگه من همین یه ذره آزادیم که همین یه ذره غیریم که میتونیم بریم بدیم و اینطوری ازمون گرفته میشه. هم حرفی که تو داری میزنی و متوجه میشم. واسه من یه ایریا خاکستریه. ببین ولی اگه مثلا میدونی مثل چی میمونه؟ مثل این میمونه که بگیم که تو رو خدا نگین مردم ماهواره دارن میان ماهواره ها رو جمع میکنن، ولی انقدر این زیاد شد جمع کردن. ببین یکم بحث ماهواره الان با رستوران زدن فرق میکنه. عزیزم تو از من جوانتری. خب من بهت نمیاد. نگو نمیاد. من از اون نسلی هستم که خوب خاطرم هست زنان ما، دخترای ما خوشحال بودن که یه دونه تار موشون بیرون، یعنی میخواستن که خوشحال باشن که ولی در همون وادی که وقتی همه خوشحالی میکردن، روزنامه‌های اصلاحات امثال هم مینوشتن، میدونی چه اتفاقی میافتاد؟ اتفاقی میافتاد این بود که کمیته و گشت و امثال هم پای دخترها رو تو سطل سوسک میکردن وقتی شلواراشون کوتاه شده بود. اینا رو من دیدم. آیا دیجی داشتن در رستوران، به قول خودشون غیر دادن در یک فضای عمومی در جمهوری اسلامی قانونیه یا غیر قانونی؟ خیر. بنابراین چرا باید اجازه بدیم، چرا نباید راجع به این حرف بزنیم تا چنین چرخه‌ای شکسته بشه؟ اگر که شما بخوای بگی که ذره ذره این آزادی ها رو اجازه بدین یه قشری به صورت یواشکی و محدود ادامه بدن، خب من نمیفهمم خاکستری بودنش برات کجاست. یعنی واقعا متوجه نیستم. چون اگه ترانه آقای ابی، خود آقای ابی، هنرمندان ما ممنوع الکار، ممنوع الصدا، ممنوع الحضور و وجودن، چرا باید ترانه هاشون رو در این دیسکوهای شبانه و رستوران ها بخونن؟ یکی دیگه بخونه، هیچ مشکلی نداره. صدا و سیما در تیتراژش استفاده بکنه، هیچ اشکالی نداره. ولی بر اساس همون قانون، همون نظام، در همون صدا و سیما اصل خواننده مجرم حساب میشه. ولی یه بحث دیگه که من میخواستم در همین ارتباط چون اگه نیست اجازه بده به یه پیامی که یک دوستی برای من شخصا فرستاده بود و به نظر من نکته جالبیه، اینم اشاره کنم که ایشون گفته بودن که این قشر نوکیسه رانتی که شما ازش حرف زدین خوبه که بگین که اینا دو دستن، یعنی افرادی کم سواد و ناآگاه که تمام کمبودهاشون رو در سرتاپا مارک و برند بودن و سفر با فرست کلاس و زندگی تو محلهای خاص اون رو ازش بهره میبرن، یا تحصیل کرده های وابسته به دولت و ارگانهای دولتی و بیمارستان های حتی مثل بقیت الله که کارشون تأسیس شرکت ها تو حوزه خلیج فارس و پولشوییه. عجب. یعنی اینم به نظر من نکته مهمیه. بسیار. ببین تینا، من بسیار دوست دارم، برای اینکه یه صحبتی هم کردیم و من دوست دارم با هموطنان در میون بذاریم، امیدوارم که همه اون صدها نفری که به امید هر روز زنگ بزنن نظر بدن. مستضعف واژه‌ای بود که حاکمان حکومت اسلامی از قطبزاده کراواتی، ابراهیم یزدی کراواتی، بنی صدر فرانکوفیل فرانسوی فرنگی کراوات می‌زدن، ولی از مستضعفی میگفتن تا خمینی امام مصر. خب
اما مفهوم مستضعف هم اینا دارن عوض میکنن. به همین منظور من میخواستم توجه هموطنان رو و همه ما رو به یه ویدیویی جلب بکنم. اولش حرف خمینی رو بشنوید، بعد 35 سال 36 سال بعدش بشنوید خامنه ای. این دوتا تعریف رو از مستضعف ببینیم، برگردیم، بعد این بحث رو ادامه میدیم. لکن بهتر است که شما با این جمهوری مخالفت نکنید. اگر شما واقعاً برای مردم و برای این ملت و برای این کارگرها و برای این دهقانها دلسوز هستید، این را بدانید که اگر این جمهوری اسلامی خدای نخواسته شکست بخورد، شکست مستضعفین در سرتاسر جهان است. مستضعفین رو بد معنا میکنن. مستضعفین رو به افراد فرودست یا حالا اخیراً، یعنی این چند سال اخیر باب شده آسیب پذیر، اقشار آسیب پذیر. مستضعفین یعنی آسیب پذیر ها. نه، قرآن مستضعف رو این نمیدونه. قرآن گوید و نرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض و نجعلهم ائمه و نجعلهم الوارثین. مستضعفین یعنی ائمه و پیشوایان بالقوه عالم بشریت. اینم مفهوم تازه مستضعفین که میگه مستضعفین اقشار آسیب پذیر نیستن که خمینی گفت این انقلاب مال مستضعفینه. مستضعفین منظور ائمه اطهارن. من یه سوالی دارم. البته خمینی هم من فکر نمی‌کنم منظورش از اون مستضعفین تبلیغات بود. تبلیغاتشون بود قطعاً. اولا سوال دارم. سوالم اینه که یه حرفی باید اینجا بزنیم. آیا همه پولدارها حکومتی هستند؟ خیر نیستن. خب نمی‌تونیم آیا سوال دوم، آیا مردم باید کارایی رو بکنن که حکومت دلشون میخواد در زمین حکومت بازی بکنن تا پولدار بشن؟ این سوال دوم. سوم، نه یه سری آدم هم هستن که پولدارن چون خیلی خوب کار میکنن و اینا از این حرفا. مثلا دکتر فوق تخصصی رو در نظر بگیرید که خب خوب پول در میاره، ولی آیا اون تفاوتی داره با یه دکتری که مثلا میشه مثل مسعود پزشکیان که رئیس جمهور هم میشه؟ من فکر میکنم مهمترین چیز اینه که اول ما باید یه فرضیه درست رو مطرح کنیم از اینکه ماهیت نظام جمهوری اسلامی و اقتصادیش اصلا چه ماهیتی داره. بعد بر اساس اون میتونیم تعریف کنیم و به سوالاتی که پرسیدی جواب بدیم. من دیروز هم گفتم جمهوری اسلامی یک دولت ملت به حالت عادی کلاسیک و نرمال که نیست. یک ساختار مافیایی هستش که ثروت و منابع ایران رو قبضه کرده و یک ساختار خودی و غیر خودی رو تعریف کرده، ایجاد کرده در جامعه. مشکل این منابع ثروت خیلی بحث مهمیه. این چیزی که دارم میگم، وقتی که ساختارهای مافیایی منابع ثروت رو قبضه میکنن، اصولاً به مشارکت مردم در هیچ زمینه‌ای نیاز ندارن. نه به مشارکت اقتصادی احتیاج دارن، نه به مشارکت سیاسی. یعنی مثلا رأیگیری فقط یک نمایشه برای نشون دادن یه ساختار نرمال. ببین در یک ساختار رانتی افرادی هستن که قطعاً به واسطه تلاش خودشون و تواناییشون میتونن ثروت اندوزی کنن، میتونن به جایگاهی برسن، اما اون استثناءات یک روند کلان محسوب نمیشه در اون. تو چرا گفتی نه؟ به خاطر اینکه خب مشخصا نمیتونیم بگیم هر کسی که ثروتمنده و پولدار پولش رو از طریق اینکه خب حالا با جمهوری اسلامی دستش توی کاسه یا رانت خورده یا هر چیزی به دست آورد. من خودم آدمای پولداری میشناسم که واقعا یک مثلا چی بگم، از قدیم و ایام بازاری بودن، مثلا توی بازار کار کردن، زمین دارن، خونه دارن. نه الان چی؟ همین الان اگه بگی امشب مثلا رفته یا روی کاری کرده فردا یا ماه دیگه پولدار شده، اون احتمال زیاد جواب من به اینه که باید ببینیم که این افراد ثروتشون رو از چه منابعی به دست آوردن و این خیلی نکته مهمیه. شما کسانی که میتونن دسترسی داشته باشن به ارزهایی با قیمت دولتی، بنابراین امتیاز داشتن برای پیشرفتشون.
افرادی که میتونن به وام‌هایی با بهره پایین دسترسی داشته باشن، حتی به واسطه یک آشنایی که در نظام بانکی دارن. این خودش رانت محسوب میشه. یعنی ما باید به این جزئیات این چنینی هم دقت کنیم، چون نمیشه گفت صرف یک کسی که بازاری بوده، یک کسی که زمین داشته پس امروز ثروتمنده چون از قدیم اینو داشته. اون فرد امروز به واسطه چه شبکه‌ای که آشنایی که داره و به واسطه چه امتیازاتی داره پیشرفت میکنه. بسیار جالبه. من یه سوالی دارم به خاطر اینکه میدونم 2 دقیقه وقت داریم و واقعا نظرات خیلی جالب. ببینید من چقدر آدم منصفیم خودم نظر نمیدم. به نظر شما در این شرایط مردم بینندگان ما چی کار میتونن بکنن؟ یعنی از این فساد وحشتناک چطور علیه فاسد استفاده بکنن؟ به نظر تو 30 ثانیه تو بگو، 30 ثانیه هم تو بگو. یه بخشش فکر میکنم که اتفاقاً برملا کردن دست کسانیه که در این ساختار استانداردهای دوگانه دارن. اطلاعات اگه دارن دقیقاً اجازه ندن که یه آزادی‌های یواشکی بهشون به عنوان مثال داده بشه. این چرخه باید شکسته بشه و یکی هم بویکات کردن و تحریم کردن تمام تجارت هایی که میدونن از طریق رانت دارن سودمندی دارن. من با حرف تینا خیلی موافقم. بویکات کردن کسایی که با رانت دارن چیز میکنم، من فکر میکنم خیلی. و بعد آیا فکر میکنید تفریح شبانه بیننده ها، آدمای معمولی جامعه، 30 ثانیه هم وقت داریم، مردم آیا رفتن به این مردم عادی اون پولی که جمع میکنن حالا 5 ماه یه بار برن، آیا کمک به این نظام فاسد اقتصادی هست یا نه؟ خب من ببین خیلی وقتا برای ریاضت اقتصادی مثلا در آرژانتین نمونهش رو که من دنبال میکنم بسیار برام جالبه، این حرفو میزنن که شما یا باید به سختی کوتاه مدت تن بدید یا به راحتی که طولانی تر باشه. خب ممکنه که باید هزینه و سختی در یک مدتی داده بشه، اما برآیندش آزادی و راحتی بلند مدت هست. اصلا نمیتونم جمله قشنگی. آره واقعا امیدوارم که هموطنان زنگ بزنن ببینیم نظر هموطنان چقدر بود در برنامه امید. همچنین من بریم همراهشیم با میز خبر. خیلی ممنون از دوستانمون. به همونطور که وعده داده بودیم با گزارش‌های ارسالی شما همراه شما خواهیم بود. مدیا مصور اینجاست. گزارش‌های شما رو امروز مدیا بوده که بررسی کرده. بله امروز علی باید بگیم که بیشتر گزارش هامون از اعتراضات و اعتصاباته. باید بگیم سه شنبه اعتصابات. اعتراضی یا اعتصابی. بله اولین سری اعتصاباتمون مربوط میشه به تهران و بازاریان، به ویژه اونهایی که مواد خوراکی میفروختن امروز مغازه‌هاشون رو بستن و دست به اعتصاب زدن. بریم و این ویدیوها رو ببینیم تعدادیشو بیایم و بیشتر. درود بر شما. امروز 16 بهمن تهران، بازاریان مولوی مواد غذایی اعتصاب کردن به خاطر بالا رفتن دلار و گرونی و مالیات. همه بستن جلو در مغازه‌شون وایسادن. تعطیل میدون اعدام مولوی، اعتصاب تمام کاسبای بازار. کاسبا همه بستن جلو در مغازه‌شون وایسادن، تجمع کردن که ببینن چی میشه تکلیفشون. دلیلش چیه این اعتصاب؟ ببین تورم بیش از حد مواد خوراکی یکی از علل اصلی خب این اعتراضاست. همونجوری که خود مغازه‌دارا هم عنوان کردن توی ماه گذشته اونجوری که مرکز آمار اعلام کرده بیش از 1/3 مواد غذایی بین 40 تا 103% افزایش قیمت پیدا کردن و که بیشترش هم حبوبات بوده و در واقع مواد محصولات کشاورزی تا بیش از 1 برابر. دقیقاً 53 قلم رو اعلام کردن که 37% افزایش قیمت داشته. اینا آمار رسمیه. حالا همین بین این آمار رسمی وقتی اون تورمی رو که گفتن میری بررسی میکنی، مثلا من امروز برنج خارجی رو بررسی کردم، دیدم که گفتن که یک چیزی حدود 22% افزایش قیمت پیدا کرده، اما خیلی بیشتر از 22% من وقتی با مغازه‌دارا صحبت کردم یه چیزی حدود 100% افزایش قیمت داشته و خب این باعث
میان تورم مثلا توی کل کشور در نظر میگیرن. شاید مثلا شما مغازه‌دار تو تهران صحبت بکنی یه قیمتی داره میده، شاید مثلا همون مغازه‌دار توی شهر کوچیک ایران یه قیمت دیگه ای داره میده، ولی با توجه به اینکه قدرت خرید مردم اومده پایین، مغازه‌دار باید الان دست به حساب بزنه، چون میبینه که اگه همینطوری گرونتر بخواد بشه فروشش کمتر میشه. کم سابقه هم هستین که صنف کسانی که اقلام غذایی رو به فروش میرسونن احتساب کنن هم دقیقاً. مثلا مواد روغن یکی از موادیه که به شدت افزایش قیمت پیدا کرده، یا گوشت اگه باشه که بخرن. دقیقاً، یا گوشت که دیگه الان تقریباً از سبد معیشت مردم حذف شده. به همین خاطر هم گروهی از مردم مثل هر روز برامون ویدیوهایی گرفتن و از این گرانی‌ها شکایت کردن. درود و مهر به من و توییای عزیز. من رفتم 6 تا دونه سیب زمینی، یه مقدار کاهو، 5 تا دونه موز خریدم، شده 317,000 تومان. اون وقت درآمده ما چطوریه، خرجمون چطوریه؟ من امروز تخم مرغ گرفتم با مرغ. تخم مرغ یه شونه گرفتم 185,000 تومان، 110,000 تومان هم مرغ کیلویی. یه جوری همه چیز داره گرون میشه، واقعا دیگه آدم میمونه باید چیکار کنه. چی بگی آدم، واقعا خیلی هم زیاده. یعنی نه تنها همین گزارشی که واسه ما میفرستن، شما تو شبکه‌های اجتماعی هم میبینید، به غیر از فیلم و عکس و اینا، خب خیلی هم دارن مینویسن در مورد این گرونی‌ها. واقعا کمر مردم خم شده زیر همین سیب زمینی رو که شهروندان خب الان قیمتش افزایش پیدا کرده. من دیدم حالا به طنز کاربرا در شبکه ایکس اتفاقاً این شهروند موز هم خریده بودن، گذاشتن توی سبد میوه، یعنی انقدر گرون شده که شبیه میوه است الان قیمتش. واقعا. بخش دوم اعتراضات ما برمیگرده به کارمندهای رسمی و پیمانی بخش پتروشیمی و بخش نفت. یکی از شرکت‌هایی که امروز دست به اعتراض زدن پتروشیمی بندر امام، هلدینگ خلیج فارس و شرکت پالایش گاز فجر جم. موفقات مزدی. بله، و نداشتن تعادل با تورم. مطالبات حق ما بدون هیچ مکان، مطالبات حق ما، مطالبات حق مسلم ما، مطالبات حق مسلم ما، مطالبات حق مسلم ما، مطالبات حق مسلم ما. درود بر شاغلین با غیرت، درود بر شاغلین با غیرت، درود بر شاغلین با غیرت. مدیر بی لیاقت نمیخوای، مدیر بی لیاقت نمیخوای. یک کلام مزد بدون تغییر، السلام السلام. یک کلام مزد بدون تغییر، السلام السلام. یک کلام مزد بدون تغییر. ببین، برای منی که خودم یه عضو خیلی کوچیک از خانواده نفتی ها میدونم، به خاطر مسابقه کارم، خیلی جالب بود که رسمی ها کنار پیمانی ها قرار گرفتن. شاید برای اولین باری که همچین اتفاقی میفته، نیروهای رسمی هم کنار پیمانی ها قرار میگیرن. ولی خب همیشه ما داشتیم، یعنی در شرکت نفت این یه چیز اپیدمیه که 3 ماه 6 ماه موفق میمونه. دقیقاً برای منم همین موضوع خیلی جلب توجه کرد علی. اما اعضای پروژه مسکن فرهنگیان همدان هم امروز دست به اعتصاب زدن و تجمع داشتن. این تجمع رو ببینید. اکبر مسئول بی کفایت، مسئول بی کفایت. بله، این افرادی رو که دیدین از سال 1399 منتظرن تا خونه ها رو بهشون تحویل بدن، اما بهشون تحویل داده نشده و روز به روز هم هزینه های بیشتری بهشون تحمیل میشه. اما گزارشگر بعدی ما در رابطه با قطعی برق، قطعی که دوباره گریبان تهرانی ها رو به ویژه گرفته و باعث شده که وسایل گرمایشی هم کار نکنه. سلام به شبکه من و تو. از ساعت 5:30 برق ما رفته تو اسلام شهر، الان ساعت 8:30 هنوز نیومده. معلوم نیستش 3 ساعت بیاد، 4 ساعت بشه، 5 ساعت بشه. برق نداریم، آب نداریم، پکیج الان خاموش، خونه یخ کرده. اینم دهه فجرشون.
خدا لعنتت کنه خمینی، خدا لعنتت کنه خامنه‌ای، خدا لعنتت کنه دموکراتای آمریکا، خدا لعنتتون کنه جماعت منورالفکر، جماعت شاعر و نویسنده بیشرفی که کشور رو به اینجا رسوندید. خودتون رفتید دارید فاند میگیرید. اینه آقایونی که خانومایی که میرید فاند میگیرید برای ما VPN درست کنید. وضعیت ما اینه. به جای اینکه این وضعیت رو گزارش درست کنید ازش، رفتید دارید هنوز با پهلوی میجنگید. بابا یکم خجالت بکشید. سالی 65 میلیون دلار از آمریکا دارید پول میگیرید که با 50 سال پیش که حکومت شاه بوده هنوز با اون دارید میجنگید. یه کار علیه جمهوری اسلامی نکردید. یک گوه زده به کشور. برقم نداریم. الان هم یخ کرده خونه. امروز 16 بهمن 1403 به خاطر کمتر شدن مصرف گاز و انرژی شوفاژا رو روشن نمی‌کنن. داریم توی مدرسه یخ میزنیم. ما توی دبیرستان توی تهرانیم تازه. هرچی هم به مدیر مدرسه و مسئولای مدرسه گفتیم گوششون بدهکار نیست. این فیلمو میگیرم واسه گزارشگر من و تو. بله، امسال نسبت به سال گذشته هوای پاک در ایران نصف شده. یعنی امسال ما فقط 5 روز هوای پاک داشتیم، در حالی که سال گذشته 10 روز بوده در تهران. بله، و اعلام شده که 30,000 نفر هم بر اثر آلودگی هوا در سال گذشته جانشون رو از دست دادن. یکی دیگه از گزارش‌های ما در رابطه با آلودگی هوای پایتخته. درود. امروز 16 بهمن ماه، اتوبان کرج تهران، آلودگی شدید هوای تهران. ببین عددا اصلا یه چیز عجیب غریبیه. 30,000 نفر به خاطر آلودگی هوا در سال جونشون از دست میدن. 17,000 نفر در سال ما به آمار تلفات تصادفات جاده‌ای مونه. و از عجیب غریبه یه آمارایی داریم میشنویم که اینا نباید به چشم عدد بهش نگاه کرد. اینا واقعا هر کدومشون یک فردی هن که برای حداقل خانواده خودشون تاثیرگذار بودن. و این خانواده ها رو محروم میکنن از اینا. خیلی ممنون از تو مدیا به خاطر به گزارشایی که انتخاب کردی و پخش کردی. ما برمیگردیم در میز خبر با خبر واگذاری ایران خودرو به بخش خصوصی. ابعاد مختلفش رو می‌خوایم بررسی کنیم، ببینیم اصلا واقعا به بخش خصوصی قراره بدن یا باز هم مدیریت دولت در همین خودروسازی ادامه دار خواهد بود. الان بریم پیش امید و امیرعلی. رفقا خیلی خوشحالیم در خدمتتون هستیم. بحثی که پا گرفته و ادامه داره پیدا میکنه توی کامیونیتی دوستایی که جوین کانال یوتیوب ما شده باشن، اونجا میتونن نظراتشون رو به گوش ما برسون، ما تو برنامه بگیم و دیگه بحث میکنن. بله دوستم میشن تازه. او کلی رفیق پیدا، من خودم کلی رفیق پیدا کردم اونجا. یکی از صحبتایی که شده بود و دوستان دربارش سوال پرسیده بودن در کامیونیتی این بود که آیا ثروتمندان فعلی ایران در آینده ایران سکولار و دموکرات با بازار آزاد و رقابتی همچنان میتوانند موفق و ثروتمند باشند؟ این نکته است که باید به مرحله عمل برسه تا ببینیم، وگرنه تو حرف که الان میگه آره بابا ما اصلا شایسته سالار بودیم که به اینجا رسیدیم، وگرنه کی بهتر از ما برای انجام امور. به هر روی رفقا، پرسشی که ما از شما داریم این هستش که چرا قانون بیشتر فقرا رو مجازات میکنه؟ این موضوع چه ارتباطی با اختلاف طبقاتی داره؟ یا به زبان ساده تر، چرا قانون همیشه قشر فرودست و فقرا رو میگیره، بقیه پولدار ازش در میرن؟ انگار مسئولیتی دارن. مسئولیت به خاطر اینکه پول داره، احتمالاً شاید میتونه یه جوری رد کنه دیگه قضیه رو. و این ربطش به این اختلاف طبقاتی کجاست؟ شماره تماس برنامه براتون زیرنویس شده 2044 113 32 019 74. اون QR کد هم اگر اسکن بکنید شماره بروز شده رو میتونید داشته باشید. من یه مقدمه بگم تا تماس‌ها وصل میشه. میگه جهان امروز با اختلاف شدید طبقاتی روبروست، جایی که اقلیت ثروتمند در رفاه زندگی میکنند در حالی که اکثریت جامعه با فقر دست و پنجه نرم میکنند. این نابرابری نه تنها از نظر اخلاقی ناعادلانه است، بلکه رشد اقتصادی و ثبات اجتماعی رو نیز تهدید می‌کند. این رشد اقتصادی و ثبات اجتماعی وقتی تهدید بشه دیگه قشر نمیشناسه، از بالاترین و قدرتمندترین رو تهدید میکنه تا اون کسی که آسیب پذیرتر هستش از بقیه. حالا این عوامل شکاف طبقاتی در جامعه میتونه به سیاست‌گذاری دولت ربط مستقیم داشته باشه که داره. اگر ما اینو در نظر بگیریم، چند شاخصه رو برای من قطار کرده بود هوش مصنوعی که من 3 تا دیدم، به حال روز ما خیلی میخوره، میخوام رو اونا بیشتر تاکید کنم. میگه رانت و فساد ساختاری به اختلاف طبقاتی دامن میزنه. رانتخوری و فساد اداری و اقتصادی یکی از اصلی ترین دلایل ایجاد شکاف طبقاتی است.
عدم شفافیت اقتصادی و غذایی، نبود نظارت شفاف و دقیق بر توزیع منابع ملی و عدم پاسخگویی نهادهای اقتصادی فضا را برای سوء استفاده و بی‌عدالتی باز میکنه. برای نمونه میشه بنیاد شهید، امور ایثارگران، ستاد اجرایی فرمان امام، آستان قدس رضوی، به اینا اشاره کرد که اینا خارج از سیستم دولتی و تحت کنترل شخص رهبر جمهوری اسلامی هستند و به هیچ نهادی پاسخ پس نمیدن. اقتصاد غیر مولد و تورم بالا هم یکی دیگه از دلایل شکاف طبقاتی است. از نشانه‌هاش میشه وابستگی شدید به نفت و عدم تنوع در تولید اشاره کرد، رشد دلالی و واسطه‌گری به جای تولید، نبود حمایت از صنایع کوچک و متوسط و عدم جذب سرمایه‌گذاری خارجی. برای رانت و فساد هم به هزاران نمونه میشه اشاره کرد که جمهوری اسلامی درگیرش بوده. فساد اقتصادی در پتروشیمی که 6 میلیون یورو اختلاس شد، پرونده بانک سرمایه 14,000 میلیارد، فساد در بنیاد شهید و امور ایثارگران 3,000 میلیارد، پرونده بابک زنجانی 2.7 میلیارد، چای دبش دیگه ارزم حضور شما، فساد در خودروسازی، فساد در پروژه‌های عمرانی و پیمانکاری دولتی، پروژه‌های نیمه کاره و حیف و میل بودجه، رانت در حوزه نفت و پتروشیمی، رانت هست. اصلا تا صبح میتونم براتون بگم. الانم که جدیدن این شرکت‌های نمیدونم فارکس دکل، این جدیدن دیگه شرکت هم واکس شده که آره دارن گم شدن دارو، گم شدن بنزین، گم شدن نفت، گم شدن دکل گم میشه تو جمهوری اسلامی. به هر روی بریم سراغ تماس‌های رفقا ببینیم در این باره شما چی میگید و چه نظری دارید. کامران به همون زنگ زده از آلمان. کامران جان درود بر تو، رو خط هستی رفیق. درود بر شما امید جان و امیرعلی. درود به شما. من 2 تا مسئله می‌خواستم به شما بگم که فکر می‌کنم خیلی مهمه. سریع میگم که به بقیه هم وقت برسه. بله. یکی که همدیگه رو باید حمایت کنیم. ما الان 1.5 سال توی نزدیک شهر کلنی رستوران درست کردم. به دلیل عکسای شاهزاده و پرچم شیر خورشیدی گذاشتم، خیلی از ایرانی‌ها میان و کنسل میکنن و میرن، رزرو میکنن میذارن میرن. خب این یکی از این که حمایت نکردن ماه. هر چیزی هزینه داره، خودم میدونستم من چیزی اتفاق میفته، ولی با این حال این کارو میکنم. در کدوم شهر ببخشید شما فهمیدین در کجای آلمان هستی شما؟ شهر نزدیک کلن، اسم شهر است برول. شهری است که فانتازیالند داره توش. بله به قول میگن آلمانیا. بعد اونجا ایرانی نشین هستش همین اونجا زیاده شمارشون؟ تو کل که خیلی زیاده. شمارشون تو شهر ما نه، ما تو کل آره زیاده، ما 10 کیلومتر با کل فاصله داریم، ولی با این حال چون 2 تا قصر بزرگ اینجا داره که از قرار شاه و فرح اومدن اینجا اشپنده کردن به قول آلمانی، شاهنشاه آریامر و شهبانو. بله که اینا قصرشون درست کنن، تعمیر کنن بدون برگشت، فقط بهشون هدیه کردن این پولو. و از اینجا ما ایرانی‌ها اینجا یه ذره سرمون بالاست. حالا مسئله دوم درباره این پانتورکایی که جدیدن توی ورزشگاه می‌بینیم، پارسال زیاد بهش توجه نشده، امسال می‌بینیم میان به غیر از اینکه شعارهای به نفع ترکیه و آذربایجان میدن، الان میان خلیج عربی میگن تو ورزشگاه. اگه بشه آقای علی حمید یا تیم من تو یک برنامه، چون که شما محبوبین، مردم شما رو نگاه میکنن، اگه بشه یه برنامه درباره این ساخته بشه که از همین الان مردم آگاه بشن، چون این همینجور بزرگتر میشه. الان ترکیه اومده مثلا پیرن تراکتور رو میفروشه تو ترکیه، چاپ کرده پیرنش رو پخش میکنه، یه ور بازوش آذربایجانه یه ور بازوش ترکیه است، پرچم آذربایجان ترکیه. به خاطر همین این دو خواهش ازتون داشتم. سپاسگزارم ازت کامران. امیدوارم حالا تو کار کاسبیت هم بگیره، دوستان حمایتت بکنن. اما خب ما در رابطه با مشخصا موضوع برنامه می‌خوایم صحبت کنیم که از موضوع زیادم دور نشیم، افکارمون پخش و پلا نشه، بتونیم در رابطه با موضوعی که مد نظر هست صحبت بکنیم. و پرسش این هست از شما رفقای دوست داشتنی و همراهان همیشگی که چرا قانون بیشتر فقرا را مجازات می‌کند اما ثروتمندان را نه؟ این موضوع چه ربطی به اختلاف طبقاتی دارد یا میتواند داشته باشد؟ در این رابطه صحبت شما رفقا رو میشنویم. شهاب به همون زنگ زده از نروژ. امیرعلی جون، شهاب جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام، خسته نباشید. من در ارتباط با پرسش شما در ارتباط با اینکه چرا همیشه طبقات فرودست جامعه بیشتر مورد در واقع آسیب هستن، از قانون مورد عطاب و خطاب قرار میگیرن، به این دلیل هست که شما وقتی که سیستم قضایی شما، سیستم انتظامی و پلیسی شما یک سیستم فاسد باشه، این سیستم فاسد چه بخواهیم چه نخواهیم همیشه طرفداریش در واقع به سمت کسانی که بتونن رشوه به اونها داده بشه یا در واقع پولهای خارج از
چارچوب در اختیار اونها قرار بگیره، اونها به راحتی چشمشون رو به خیلی از مسائل میبندن. و اون نکته‌ای که وجود داره اینه که طبقات صاحب، یعنی برخورداران جامعه ما، کسانی هستند که این افراد برای امور در دم دستیشون، شاید مثل همون پارتی ها و امثال هم و اینها، صرفا چون پول زیادی در اختیار دارن به راحتی میتونن نیروی انتظامی محل رو بخرن، در واقع شرایط رو طوری فراهم کنن که هیچ اتفاقی واسهشون نیفته. و اگرم مشکلی واسهشون پیش بیاد بالاتر بره، پدرانی دارن که میتونن به واسطه نفوذشون در قوه قضاییه مشکلشون رو حل کنن. خب شهاب، در این میون تکلیف اون قشر فروده است و اون کسی که از منابع مالی خوبی برخورد نیست، وکیل خوب نمیتونه بگیره، کانکشن، ارتباطات قوی نداره تو سیستم و بدن حکومت، تکلیف اونها چیز؟ اونها چه باید بکنن واقعا؟ این تبعیض قانون و این بی‌عدالتی آشکارا و عیان چطور باید باش برخورد چه از سوی هموطنان و شهروندان؟ ببینید، نکته اساسی اینه که ما یک راه حل وجود داره برای تمام مشکلاتی که در جامعه امروز ما هست. شما در بستر قانونی امروز جمهوری اسلامی به هیچ وجه نمیتونید دنبال عدالت، دنبال پیاده شدن قانون و هیچ چیز دیگه باشید. تنها چیزی که میتونه این شرایط رو مهیا بکنه برای ما رفتن جمهوری اسلامی است. یعنی ما هر چی دنبال راه حل بگردیم که در چهارچوب جمهوری اسلامی بخوایم مشکلاتمون رو حل کنیم، آب در هاون کوبیدنه. راه حل ما یک راه حل هست و اونم گذشتن و عبور از جمهوری اسلامی است. تا موقعی که این اتفاق نیفته، ما این اتفاق، یعنی این بیقانونی ها و اجحافی که در حق یک گروه از جامعه ما میشه نسبت به گروه دیگه همیشه وجود خواهد داشت و گریزی ازش نیست. خیلی ممنون ازت شهاب عزیز دوست داشتنی و به گفته ساده، معضلات جمهوری اسلامی، معادله معضلات جمهوری اسلامی رو از هر طرف بخوایم حل بکنیم به یک پاسخ بیشتر نمیرسیم و اون گذر از جمهوری اسلامی هست و سر کار اومدن حکومت ملی و میهنی. سامان بهمون از ترکیه زنگ زده. سامان جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام خدمت همه عزیزان. من خیلی سریع برم سر اصل مطلب صحبت شما. ببین، من به نظر ما با یه حکومت طرف نیستیم، ما با یه مافیا طرفیم، یه مافیای مخوفی که خودش رو صاحب و مالک همه چیز میدونه توی کشور. مثلا شما فکر کنید که هر کسی که الان شما بیای یه پلتفرمی بخوای درست کنی، با هر مدلی بخوای بیای و به یک جایی برسی، این حکومت میاد مثل یه فردی میمونه که انگار شما نشستی تو خونت، داری سر سفره غذا میخوری، یا میبینی در خونه باز میشه، یه نفر میاد سر سفره شما میشینه، بعد میگه آقا شما کی هستی؟ میگه من هستم دیگه، همینجوری. یعنی ما با یه همچین چیزی طرفیم و تا وقتی که این مافیا وجود داشته باشه هرگز نمیذاره هیچ کسی که بره بالا. و حالا توی این وسط چرا میان یقه اون اقشار فرودست جامعه رو میگیرن؟ اینم به این دلیل به نظر من که میان و میخوان چی میگن، خودشون رو چیز نمیدونن، مسئول محافظت از مردم نمیدونن، اینا خودشون مسئول محافظت از اون قشر نمیدونن. یعنی در اصل بله، یعنی اصلا چون پول نداری، میگه پول نداری. آره دیگه، دقیقاً. آره بله، میگن ما تافته جدا بافته هستیم. حالا پلیس جامعه هم که خب مسلما پلیس برای حفاظت از مردم نیست، این پلیس حفاظت از این قشر خاصه که حالا همه بهش میگیم سپاه دیگه. خیلی ممنونم ازت سامان عزیز. و این به گونه ای اون ارزش‌های اجتماعی یک نیروی محافظ مردم به نام حالا نیروی انتظامی تو ایران یا پلیس تو کشورهای دیگر رو اون هم زیر سوال میبره که شما چقدر به وظایفت واقفی، چقدر برای این لباسی که تنت، این لباس خدمتی که تنت کردی ارزش قائلی و اون دوره‌هایی که گذروندی، اون مدارکی که گرفتی که این لباس رو تنت بکنی، برای این بوده که در خدمت نیروی شهر در بیای، یا اینکه نه واقعا از مردم، از مال، جان و ناموس همشهریامون، شهروندان دفاع بکنی؟ این پرسشیه که نیروی انتظامی و پلیس باید بهش و نیروی قضایی عمدتاً باید بهش پاسخ بده. آریو از هلند بهمون زنگ زده. آریو درود بر تو، رو خط هستی. سلام عرض می‌کنم خدمت شما دو عزیز. بروی ما موضوع برنامه دو تا موضوع پیش میاد، یکی شرایط اقتصادی حال ایران و شرایط چشمانداز آینده ایران. راجع به الان که خب همه ما میدونیم نیازی به صحبت کردن راجعش یه حکومت مافیایی، یه حکومتی که هر روزی به افراد مافیایی که یا وصلن به حکومت یا میدونن چطوری اونطوری زیست کنن مثل قارچ سبز میشن و از این خلاهای در واقع قضایی و قانونی که در ایران وجود داره خب مولتی میلیاردر میشن، فقیران هم روز به روز فقیرتر.
آریو راجع به آینده ببخشید تو همین فاز حال اگر بمونیم یکم اینجا صحبت کنیم با هم دیگه، تو فکر میکنی چند درصد جامعه به این گفته های تو باور دارن و با تو هم فکر هستن؟ من نمیتونم حدسی بزنم. با خانواده، دوستان، آشنا صحبت میکنی، حالا یک چیزی که تو ذهنت هست؟ همه موافقن، همه میدونن دست بیشتر جامعه پس به این گفته ها باور دارن و میدونن که حقشون داره. پس چرا هیچ کاری دربارش نمیکنیم؟ ببینید وقتی که یک شرایطی بحرانج میشه و از کنترل خارج میشه، صحبت یک شب نیست، به مرور زمان این اتفاقا میفته و انسان‌ها به مرور زمان به شرایط بد عادت میکنن. اینطوری نیست که یک نفر ما رو از قطب شمال بیاریم یه دفعه توی گرما رها کنیم نتونه اونجا رو تحمل کنه. این به مرور زمان شرایط بد شده، تورم همینطور 1%، همینطور رفته بالا تا رسیده به یه تورم نزدیک به 60%، نزدیک به 54%. خب ما شهروندان چه باید بکنیم؟ ما که روز به روز می‌بینیم سرمایه‌مون داره از بین میره، فقیرتر میشیم، تبعیض بیشتری داره نصیبمون میشه، یک قشر اقلیت در جامعه دارن از تمام منابع بهره میبرن و ما نگاه، ما حسرت، ما هیچ. اتحاد، گذر از جمهوری اسلامی، مطالعه زیاد. ما هر چقدر مطالعه زیاد پیرامون کشورمون، شرایط کشورمون، آیندهمون داشته باشیم، گذشتمون رو بشناسیم و مصمم بر گذشت و رد کردن جمهوری اسلامی بکنیم، این تنها راه چاره است. هیچ راه دیگه ای نیست. یعنی با جمهوری اسلامی شما هیچ امیدی به آینده ایران و حتی خاورمیانه نخواهی داشت. جمهوری اسلامی واقعا یک کویر خشک از ایران به جا گذاشته. یعنی توی هر زمینه‌ای که شما نگاه بکنی اینا واقعا خراب کردن. یعنی اینا حتی دشمنی هم بلد نیستن. یعنی اینا اسرائیلی که دشمنشون هم بوده به یه قدرت تبدیل کردن. هیچی بلد نیستن. یعنی نه اقتصاد بلدن، نه هنر بلدن، نه کشورداری بلدن، نه منابع طبیعی ایران رو تونستن حفظ کنن، نه حتی دشمنی کردن هم بلد نیستن. و وای به حال ما آریو، وای به حال ما که اینها رو میدونیم، این فشلی اینها رو دیدیم و همچنان سر کار هستن و دارن بر ما حکومت میکنن. بذار ازت جداشم رفیق، سری بزنم به شهر قدس. آقای فامیلیتون رو نوشتید، من فامیلیتون رو نمیگم، یکی همیهنان از شهر قدس به ما زنگ زده. رفیق درود بر تو، رو خط هستی. سلام مخلصم. ما بیشتر در خدمتیم. زنده باشی. فکر میکنید رفیق، فکر میکنی این قانون چرا فقط برای قشر فروده است و قشری که از بدنه حکومت جداست اعمال میشه و یک قشر دیگه که دست کم هستن در جامعه، اقلیت هستن در جامعه، راحت هر کاری بخوان انجام میدن؟ اینو چرا ما داریم میپرسیم؟ اجازه یه توضیح کوچولو بدم. ما یه ویدیو چند وقت پیش از اون شهروند خبرنگارا برام فرستاده بودن، چند تا نوجوان کنار خیابون داشتن نیمون میزدن و شادی میکردن، نیرو انتظامی اومد گرفت و زد و جمع کرد و برد و اینا. اما کات همونو میری محله‌های بالا شهر تهران میبینی توی کافه‌ها دیجی دارن و بزن و برقص و نفری 7 میلیون ورودی میدن، میرن پارتی و این صحبتو، کسی هم بهشون کاری نداره. این استاندارد دوگانه چیست و چرا گریبان ما رو گرفته؟ میشنویم گفته‌هات رو رفیق. تماس قطع شد. من زیاده گویی کردم؟ نه چیز درستی گفتی. اتفاقا می‌خواستم یه توضیح دیگه هم بدم که همین حرفی که شما زدی حالا واسه موسیقی بودش. من پیج خانومی رو دنبال می‌کنم، یه دختر جوونی هستش که میرفت تو خیابون، در خیابونای تهران و از آدم‌ها نقاشی می‌کشید و بهشون میگفت اینو دوست داریم ازت نقاشی بکشم؟ میگفت آره، و نقاشی می‌کشید و این نقاشی بهشون هدیه میداد. پیج این خانم هم بستن، گفتن شما داری اخلال ایجاد میکنی. چه اخلالیه در جامعه و اینا؟ یعنی این یکی دیگه از اون چیزاست که ببین حکومتی که کسی که داره دلی داره نقاشی آدم‌ها رو میگرفت، از پاکبان میگرفت، از پلیس، پس از پلیس نقاشی کرد و فکر کنم به زمانی که از پلیس راهنمایندگی نقاشی حرکت پیجشون رو بستن. جای تعجب نداره حکومتی که مجسمه سازی رو از رشته‌های دانشگاهی حذف میکنه بعید نیست با نقاش جامعه همچین کاری بکنه و پیجش ببنده بگه تو داری اخلال ایجاد میکنی، زیبایی میکشی، اخلال ایجاد. امیرعلی خان مشهد. خانم نسرین بهمون زنگ زدن از مشهد. خانم نسرین درود بر شما، رو خط هستین. درود بر شما امید جان، احوال شما؟ سپاسگزارم خانم، در خدمتیم. زنده باشین ان شاءالله، خدا حفظتون کنه. زیاد مزاحمتون نمیشم. خانم یه پرسش پیش از اینکه صحبت شما همه مشهدی‌ها انقدر باحالین؟ فدای شما بشم من. خیلی ما از امیرعلی لذت میبریم اینجا. مرسی که این همشهری رو فرستادین ور پیش ما. در خدمتیم.
زنده باشه انشالله. خدا حفظتون کنه. خیلی مزاحمتون نمیشم پیرو مکالمه‌ای که داشتین. اینکه شخص من نظرم اینه که اگه طبق صحبتایی که شاهزاده فرمودن، اگر بازاری ها، یعنی این نظر من نمیدونم تا چه حد درسته یا نه، اگر بازاری ها مغازه ها رو ببندن که الان دارن همه اکثرا دارن این کارو میکنن و حالا من دقیقا نمیدونم باید 1 ماه بسته باشه، 1 هفته بسته باشه، تا چه حد جواب میده این مسئله. این اتفاق بیفته به نظر من خیلی خیلی زودتر مردم جواب میگیرن و اینکه خب موافقم نسرین جون. بعد از خیلی ولی واقعا ولی چرا تا الان انجامش نمیدن؟ خیلی کم انجام میدن، یا اگر بدن مثلا 1 بار. ببینید مردم تایمی که اومدن همه رو بستن تو شهرهای اطراف مثل نیشابور، مثل سبزوار، مثل چناران، مثل بجنورد، مثل همه جاهایی که ما در جریان بودیم، شهرهای اطراف که همه مغازه‌ها میبستن، خیلی تهدیدات زیاد بود. ولی این داستان مال زمان مهسا امینی بود. بعد از مهسا الان که 2 سال گذشته خیلی قضایا فرق کرده. فشار اقتصادی انقدر زیاد شده که باور کنید کارگر خونه من میگه که اگر این دفعه این اتفاق بیفته، من دفعه پیش با خانوادم نرفتم، این دفعه حتما هممون میریم، همه میرن. ببینید من خودم دفعه پیش رفتم، ولی این دفعه و دفعه های دیگه و بارها و بارهای دیگه هم بشه باز هم میریم، هممون میریم. فقط باید همه با هم دست به دست هم بدیم که قطعا این اتفاق بسیار بسیار نزدیکه. و یه مطلب دیگه هم میخواستم بگم. جناب خامنه‌ای، آقای خامنه‌ای، که هرچند گفتن آقا واقعا حیفه برای شما، اون چیزی که خیلی بهت نزدیکه، به قول حضرت علی، اون مرگ یا اون نبودنت از رگ گردن بهت نزدیکتره. خیلی ممنون از شما. ممنون از برنامه. سپاسگزارم نسرین جون. خیلی خیلی عالی بود. ممنون از مرسی از شما که مشارکت میکنید و یک رنگ و بوی خاصی برنامه میدید. من صحبت‌های نسرین جون رو باهاش خیلی موافق بودم. همون اعتصابات 1401 برای خیزش زن زندگی آزادی، اگر تمام اقشار جامعه می اومدن پشتش، اگر تا الان پافشاری کرده بودیم، ایستاده بودیم، اون اتحاد رو پیدا کرده بودیم، الان به جای 10 زجر داشتیم جشن ملی و جشن آزادی برگزار می‌کردیم. و این سختی‌ها تموم شده بود. اینی که کی اینا میرن، کی کمکمون کنه، کی این سوالا تموم شده بود. همه اینا تموم شده بود. الان داشتیم به این فکر می‌کردیم که چطور فردای بهتری داشته باشیم، چطوری ایرانمون رو قشنگ‌تر کنیم، چطوری به زندگیمون برسیم، چطوری فرزندانمون رو آینده درخشانتری براشون گارانتی بکنیم. درگیر این مسائل بودیم، نه اینکه داستان چه خبر خواهد شد. سروش بهمون زنگ زده از آلمان. سروش عزیز، درود بر تو، رو خط هستی. درود امید جان، درود علی عزیز و همه دوستان. مرسی. سریع سر اصل مطلب. دوستان خیلی مطالب زیادی رو مطرح کردن. اینکه قوانین چرا ناعادلانه اجرا میشه، یکی از مهمترین نشونه‌هاش، در واقع یکی از مهمترین دلیل‌هاش اون دی ان ای جمهوری اسلامی. این نظام جمهوری اسلامی برای حفظ در واقع خودش همه کاری میکنه. میگی شما مثال بالا شهر رو میزنی، دیجی دیسکو دارن و مثلا اونجا حجاب خیلی آزاد هستن، سری توریست هم میارن اونجا فیلم میگیرن، میان بعد تعریف میکنن برای خانواده هاشون که آره ما رفتیم ایران همه چی اوکی بود. بعد همون روز در همون لحظه در جنوب شهر مثلا فلان خانم به خاطر یک تار موش سرش رو میکوبن به جدول خیابون و به قتل میرسونن. این تبعیض‌ها، این تفاوت در نوع اجرای قوانین فقط برای در واقع حفظ این حکومت هست و کسانی که براشون سود دارن، مثل همون آقازاده‌ای که معمولاً حالا به قول شما یا دوستان دیگر در بالای شهر زندگی میکنن و عشق و حال میکنن، معمولاً مسئول هستن چون نیاز حکومت در این هست، چون حالا بسیاری از ممکن هست، حالا من نمیگم همه، ولی بازاریان در اونجا هستند و دولت حکومت نمیخواد رو اونها فشار وارد بکنه، بلکه میاد فشارش رو بر اکثریت مردم که در زیر خط فقر هستند فشارش رو وارد میکنه. سروش، یه پرسشی دارم. آیا اگر دست بیشتر جامعه که فرودستان هستن و فشار روشون داره وارد میشه خیزش کنن، به خروش بیان و خشمشون سرریز بشه، کاسه صبرشون سرریز بشه، دردسر و خسارت بیشتری برای حکومت نخواهد داشت تا اینکه حالا یه قشر 20% بخونه که معذب شن؟ 100% و دقیقاً همینجاست اون نکته‌ای که گفتی، دقیقاً همینجاست اون اشتباه محاسباتی جمهوری اسلامی در همینجاست که خودش رو وصل کرده به اون 20%، یا من میگم 3% به اون چند درصدی که هستند
وصل کرده و امیدش به همون هاست که فعلا سر پا مونده. اینها نفس‌های آخرش، اون 3% که من عرض می‌کنم در واقع اون شیلنگ اکسیژنیه که به این نفس جمهوری اسلامی، به زندگی نباتی جمهوری اسلامی داره درازا می‌بخشه. دقیقاً کافیه این 80 این 97% پاشونو بذارن روی اون شیلنگ اکسیژن که خواهند گذاشت به زودی و نفس جمهوری اسلامی قطع خواهد. خیلی ازت ممنونم. زمان ما در این بخش به پایان رسید. میریم درنگی داشته باشیم، برمیگردیم در بخش دوم تماس‌های تلفنی با تماس‌های پرمهر شما همراه میشیم. سازمان امور مهاجرتی الهه رضایی. شما هم میتونید یکی از واجدین شرایط برای مهاجرت به کشور کانادا باشید. بدون نیاز به حضور در کشور کانادا و با حداقل سرمایه. با هر میزان سرمایه و بدون محدودیت سنی و بدون نیاز به مدرک زبان هم میتونید اقامت کانادا را برای خودتون و خانواده دریافت کنید. الهه رضایی. سلام عرض میکنم عزیزان رادیویار، ممنونم که هستید. صدای شما، پیام شما، اخبار روز، چالش‌ها و مسائل اجتماعی، سرگرمی، سیاست، دانش، فرهنگ و هنر. بهره‌گیری از هوش مصنوعی برای نخستین بار در میان رادیوهای فارسی زبان و پخش مجموعه‌ای بی همتا از خاطر انگیزترین موسیقی‌های ایرانی روی موج. This is Radio Yard. رادیو یار. برای دیده شدن برند و محصول خود کافی است با دپارتمان مارکتینگ من و تو تماس بگیرید. 35 میلیون بیننده در ماهواره، 21 میلیون دنبال کننده در تمام شبکه‌های اجتماعی بهترین دلیل برای موفقیت برند شماست. همین حالا با ایمیل ads@manototv.com تماس بگیرید. اسلام را جاری می‌کنیم. سرکاری به خدمت یک حزب نام حزب الله. آزادی در خطر، روی دیکتاتوری میاد. برای تماشای این برنامه فقط کافیه به یوتیوب من و تو سر بزنید. بفرمایید شام. خدا مرگم بده، من تازه فهمیدم این ویدیو رو همه ایرانی‌ها نگاه میکنن. هر هفته 4 شرکت کننده که تا به حال همدیگر رو ندیدن برای هم شام میپزند و به هم امتیاز میدن. 7 میدم. هم خنده است هم دعوا. گهگاهی خرابکاری هم داره، اینم بگم. امروز چرا اینجوری باید بشه؟ و در شب آخر هر گروه برنده صاحب $1000 کانادا پول نقد. مامانم اومد نداریم به گاز دست بزنه. بفرمایید شام. برای تماشای این برنامه فقط کافیه به یوتیوب من و تو سر بزنید. خیلی خوشحالیم که همچنان از من و تو هاب در خدمت شما هستیم. بعد از 16 سال بحث و جدل درباره خصوصی سازی، بالاخره تکلیف یکی از خودروسازان بزرگ کشور، ایران خودرو، روشن شد و قرار شده که این خودروسازی به بخش خصوصی واگذار بشه. تصمیم شورای عالی هماهنگی اقتصادی سران قوا که یک تریلی میخواد اسم این شورا رو بکشه، بر این شده که این واگذاری انجام بشه در 2 مرحله. در مرحله اول قرار شده که با اخذ تعهدات تخصصی و فنی و همینطور اقتصادی از خریداران مدیریت ایران خودرو رو به بخش خصوصی بدن. بعد در مرحله دوم قرار شده که مالکیتش هم منتقل بشه. گفتن این پروسه تقریباً بین 1 تا 5 سال طول میکشه و دولت هم در این مدت نظارت کامل داره و دولت ادعا کرده که من با نظارت کامل هم میخوام که مثلا تجربه های بعدی که ما در خصوصی سازی های قبلی داشتیم و دیگه اینجا تکرار نکنیم. اما این تصمیم شورای هماهنگی اقتصادی سران قوا مخالفانی هم داره. یه تعدادی از نماینده های مجلس و یه سری از افرادی که مخالف خصوصی سازی
ایران خودرو هستن میگن که این خصوصی سازی میتونه نه اینکه هیچ مشکلی رو حل نمیکنه، تازه میتونه به این مشکلات اضافه بکنه و صنعت خودرو اصلا با یه بحران تازه تری مواجه بکنه. از طرف دیگه خود دولت و اونایی که موافقن، به خصوص همین سران قوا که میشه قالیباف و اژه‌ای و مسئول پزشکیان، اینا با استناد به اون اصل 44 قانون اساسی و صحبتایی هم که خامنه‌ای در باره خصوصی سازی کرده میگن که نه، این خصوصی سازی میتونه که نجات بده ایران خودرو رو از این وضعیت. موضوع چیه؟ موضوع اینه که ایران خودرو الان در وضعیت نابسامان اقتصادی داره به سر میبره. اصلا دلیل این که این واگذاری میخواد شکل بگیره مشکلات عدیده مالی ایران خودرو، شرکتی که بالغ بر 200,000 میلیارد تومان زیان انباشته داره و هر روزی که داره جلو میره به این زیان انباشته میلیاردها تومان دیگه اضافه میشه و این میتونه خیلی بحرانش رو بیشتر بکنه. دولت میگه من با واگذاری این به بخش خصوصی میخوام این از این بحران اقتصادی بیرون بیاد و فضا رو برای رقابت با خودروسازهای خارجی مهیا بکنم. این البته ادعای دولت، بشنویم. در مورد واگذاری سهام ایران خودرو، طبیعتاً واگذاری سهام ها طبق برنامه‌ای که دولت داره و دولت‌ها دارن در راستای کم شدن تصدیگری است. هر چقدر که دولت‌ها میزان تصدیگریشون رو کمتر بکنن و کار رو به بخش خصوصی واگذار بکنن، طبیعتاً کار بهتر پیش خواهد رفت. لذا کمک میکنه به رقابتی شدن موضوع و کمک میکنه به این که کار به اهلش سپرده بشه. یعنی به عبارتی شرکت‌هایی که اهلیت کار رو دارن طبیعتاً هر چقدر که بتونن کار رو در دست بگیرن بهتر خواهد بود. خانم فاطمه مهاجرانی به اهلیت شرکت‌هایی که میخوان بیان و ایران خودرو در اختیار بگیرن اشاره میکنه به عنوان سخنگوی دولت، اما همین اهلیت شرکت‌ها هم الان محل بحث، محل سوال. هنوز مشخص نیستش که قراره چه شرکتی جلو بیاد. بیشترین صحبتی که داره میشه از شرکت‌هایی که خودشون سهامدار ایران خودرو هستن. یه بخش بزرگی از منتقدا دارن هشدار میدن که نکنه این خصوصی سازی به معنای این باشه که میخوایم یک رانت جدیدی رو بدیم به یک شرکت دیگه و این باعث بشه که انحصار خودروسازی از دولت به یک شرکت خصوصی حالا اینجا منتقل بشه، بدون اینکه تغییری تو ساختار و عملکرد این خودروسازی بخواد به وجود بیاد. یکی از بزرگترین نگرانی هایی که الان وجود داره شرکت کروزه. شرکت کروز یک شرکت قطعه سازیه که نفوذ بسیار زیادی هم در صنعت خودروسازی داره و سال پیش که سهام ایران خودرو در بورس اوراق بهادار عرضه شد، شرکت کروز بیشترین سهام ایران خودرو رو خریداری کرد در اون دوره. موضوعی که الان با اعتراض مجلسی هم روبرو شده. امروز دیدم نماینده شیراز روح الله نجابت توی جلسه علنی به این موضوع اعتراض کرده بود، گفته بود که پرونده فساد کروز از اسفند 1402 آماده صدور رأیه ولی هنوز تکلیف مشخص نشده. چرا؟ چون باز هم معلومه که احتمالاً پشت پرده ای وجود داره. ایشون هم همین سوال کرده که باز هم پشت پرده خبریه. اخیراً هیئت تجدید نظر شورای رقابت هم اعلام کرده که این شرکت سهامدار ایران خودرو اهلیت نداره برای اینکه بخواد این کارخونه بزرگ و این خودروسازی بزرگ رو به دست بگیره. ولی خب این موضوع هنوز به طور رسمی هم اعلام نشده. ما میخوایم ابعاد مختلفش رو همونطور که قول داده بودیم بررسی بکنیم، چون میخوایم فراتر از خبر بهش نگاه بکنیم. دعوت کردم از خانم روشنک آسترکی که همراه ما باشن. درود بر شما خانم آسترکی. خانم آسترکی روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی ما هستن. من میخوام با این سوال شروع کنم که این رویه خصوصی سازی ایران خودرو چه تأثیری اول همه بر زندگی مردم ایران داره؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان عزیز. واقعیتی که وجود داره اینه که خصوصی سازی چه در ایران خودرو و چه در دیگر شرکت ها اصلا در این محاسباتی که دولت داره و شرکت هایی که میان و شرکت هایی که در حال واگذاری هستن رو خریداری میکنن، افراد حقیقی حقوقی که خریدار این شرکت ها هستن، واقعیتش اصلا در این محاسبات و روندی که اتفاق میفته مردم جایی ندارن. درسته که به لحاظ در یک شرایط عادی، در یک ساختار عادی باید به قاعده
دولت به فکر نفع مردم باشه و هر گامی که در اقتصاد برمی‌داره برای این باشه که مردم یک سودی ببرن یا به درآمدها افزایش پیدا کنه یا رفاه. حالا به طور خاص در مورد خودروسازی ها رفاهی در حوزه بازار اتومبیل برای مردم ایجاد بشه، ولی واقعیت اینه که به دلیل ساختاری که در کلیت اقتصاد ایران وجود داره و به دلیل شرایط ویژه‌ای که شرکت‌های اتومبیل سازی در جمهوری اسلامی پیدا کردن که به یک کانالی برای توزیع رانت تبدیل شدن، متاسفانه در این معادله مردم ایران جایی ندارن. خانم سرکی، این خصوصی سازی، حالا برگردیم به خود خصوصی سازی، آیا اصلا میتونه صنعت خودرو رو نجات بده؟ من فکر نمی کنم اینطور باشه، چون اساساً اون چه که داره اتفاق میفته، شما اشاره کردید در توضیحات و گزارشی که ارائه کردید، آنچه که داره اتفاق میفته در حقیقت خصوصی سازی نیست. یعنی ما یک شرکت بسیار بزرگی، یکی از بزرگترین صنایع ما که شرکت ایران خودرو باشه در ایران، به بزرگترین شرکت زیانده تبدیل شده. حالا این شرکت زیاندهی که در درون خودش بخش‌های مختلفی که مدام دارن فساد رو توزیع میکنن هم وجود داره و از طرف دیگه در طی سالهای گذشته هم که این شرکت برای دولت بوده، اساساً رسیدن به صندلی مدیریت در بخش‌های مختلف شرکت‌های اتومبیل سازی از جمله ایران خودرو به معنی رسیدن به یک فرصت و رانت بزرگ بوده برای جریانات و مافیاهای مختلفی که در ساختار جمهوری اسلامی من یه چیز دیگه هم اضافه بکنم خانم آساکی، چون الان طبق این نامه‌ای که منتشر شده گفتن که دولت در این فاصله 1 سال تا 5 ساله که بخوان حالا مالکیت رو هم منتقل بکنن، نظارت حد اکثری میخواد داشته باشه بر روی مدیریت کردن این بخش خصوصی. خب این چه توفیری داره با همین الانی که خود دولت داره این کارخونه رو مدیریت میکنه؟ من اگر بخوام درست‌ترین پاسخ رو بدم، دولت همچنان در حالی که زیر فشار هست به دلیل اینکه این شرکت زیانده هست، میخواد واگذارش بکنه که مسئولیتی در قبال سرنوشت این شرکت بزرگ اتومبیل سازی نداشته باشه و پاسخگو نباشه و هر اتفاقی افتاد بگه من واگذار کرده بودم، ولی همچنان میخواد متنفع باشه. علت این ساختار و این شیوه 2 مرحله واگذاری هم همینه، یعنی دولت داره تلاش میکنه در حالی که این شرکت رو سلب مسئولیت کنه از این شرکت برای خودش، در عین حال متنفع باشه و بتونه همچنان با حضور به عنوان نظارت، یعنی با برچسب نظارت، با حضور در این شرکت سود ببره از فرصت‌ها و رانتی که گسترده هست در شرکت ایران خودرو. یعنی همون ضرب المثل معروف دیگه، هم از توبره میخواد بخوره، هم از آخر و قول معروف دولت مسعود پزشکیان. من یه سوال دیگه میخوام بپرسم. جمهوری اسلامی دائم میاد میگه که ما میخوایم اصل 44 قانون اساسی رو اجرا کنیم. خیلی در این سالها، در طول تمام این سالها صحبت از خصوصی سازی شده. همیشه هم اومدن گفتن که ما با خصوصی سازی میخوایم که هم دولت رو کوچیک‌تر کنیم، هم اقتصاد رو نجات بدیم، ولی خب سابقه درخشانی نداشتن. تا الان میشه گفت بیشتر خصوصی سازی‌هایی که از طرف جمهوری اسلامی انجام شده همشون با شکست مواجه شده. مثلا نیشکر هفت‌تپه رو با خصوصی سازی نابود کردن، یا مثلا خیلی از باشگاه‌های ورزشی رو که از دولت دست دولت بود دادن بخش خصوصی، اون باشگاه‌ها دیگه الان محو شدن، اصلا نیستن در ورزش ایران، به خصوص در فوتبال. چرا یه همچین موضوعی هست؟ چرا انقدر شکست میخوره پروسه خصوصی سازی در جمهوری اسلامی؟ ببینید، نفس خصوصی سازی بسیار نکته مثبتی هست. یعنی این رو باید توضیح بدیم که خصوصی سازی بد نیست. واگذاری بخش‌های مختلف دولت و حتی بخش‌های اداری به بخش خصوصی در کشورهای در حال توسعه و توسعه یافته باعث شده که کاملاً صداتون ما داریم. باعث شده که به طور کامل این توسعه روند سریعتری رو طی بکنه و فساد کم بشه. آنچه که در جمهوری اسلامی رخ داده عملا خصوصی سازی نیست. آنچه که در جمهوری اسلامی رخ داده این هست که بخشای از اقتصاد رو دولت اومده و شرکت‌های مولد، شرکت‌های تولیدی و صنعتی رو واگذار کرده به راندخواران. حالا اگر این شرکت‌ها سودده بوده، به یه بخشی از مافیای حکومتی یک سود کلانی رسیده. اگر این شرکت‌ها سودده نبوده و زیان‌آور بوده، اومده با واگذاریش باز به یک بخشی از مافیاهای وابسته به حکومت اومده یک بستری رو فراهم کرده که اون مافیا بتونه در یک بازه کوتاهی
از اینکه بتونه وام‌های کلان بگیره، بتونه اموال اون شرکت‌ها رو بفروشه و پولی به جیب بزنه، استفاده بکنه و بعد شرکت به حال خودش رها بشه. یعنی الان آنچه که داره اتفاق میفته به نظر من اگه بخوایم با یه چشم انداز نگاه بکنیم این هسته که جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه حالا حتی بخش‌هایی که مولد هستن رو بیاد واگذار بکنه به مافیاهای حکومتی که در فردای پس از جمهوری اسلامی همچنان بخشی از اقتصاد ایران در دست افرادی باشه که متعهد هستن و وفادار هستن به جمهوری اسلامی و ایدئولوژیش و ساختارش و این بسیار خطرناک است برای آینده ایران. خیلی سپاسگزارم از حضور شما خانم آسرکی. ممنون که این وقتتون رو اختیار ما قرار دادید. سپاس از شما. واقعیتش هم همینه که تا وقتی که خصوصی سازی به معنای واقعی اتفاق نیفته و اون بخش خصوصی اصلی که از بدنه مردم نیاد کارو در دست نگیره هیچ اتفاق خاصی در اقتصاد ایران نمیفته. تا الان هم هرچی خصوصی سازی بوده همش دست خودی ها بوده. به قول حالا اونور دوستان داشتن صحبت می‌کردن بحث خودی و غیر خودی و در واقع صنعت رو نابود کرده همونطوری که گفتیم مثل همه چیزو. ما حتی می‌بینیم شما چون میراث فرهنگی خیلی علاقته الان می‌بینیم موزه ها رو هم دادن به خودی ها نابود کردن. داره آثار تاریخی ما جاهای دیگه کشورهای دیگه فروش میره و خیلی داستانهای دیگه. امیدوارم یک روزی اون بخش خصوصی واقعی بشه سردمدار اقتصاد ایران تا اون وقت نشون بده به مسئولان جمهوری اسلامی که چجوری میشه اقتصاد و چرخون. خیلی ازتون سپاسگزارم که با میز خبر تا این لحظه همراه بودید. ما از حضور شما مرخص میشیم و میریم پیش امید و امیرعلی عزیز. خیلی سپاسگزارم رفقا. این بخش خصوصی سازی به نکته خوبی علی پیرهادی اشاره کرد که یه سری تیم‌ها رو اومدن خصوصی بکنن نابود کردن از بین برد. مثلا تیم شهر شما بود ابو مسلم بود. پاس خود پاس چی شده اصلا پاس خصوصی سازی بردنش همدان. بعد اصلا داستان شد نمیدونم چیکار بود. به هر روی رفقا همچنان همراه شما هستیم با تماس‌های پرمهرتون. شماره تماس برنامه زیرنویس شده براتون. من هم براتون میخونم 2044 1133 20 1974. QR کدی هم که اینجا میبینید اگر اسکن بکنید شماره بروز شده براتون میاد بالا. هم میتونید ذخیره کنید هم میتونید مستقیم زنگ بزنید. اینم از ابتکارات جالب امیرعلی رفیق و همکار گلم هستش که اینی هم که هی اصرار میکنید که ما اگه بتونیم از یک راه اینترنتی یا شماره واتساپ چیزی بتونیم تماس بگیریم. بچه‌ها دارن روش کار میکنن که هزینه تماس برای شما بیاد پایین‌تر. بله و اگرم باز هم دوست دارید همچنان از من و تو سوال میکنی که چرا راههای دیگه وجود داره که بتونیم حمایتش کنیم، علاوه بر این که شما میتونید ماهانه عضو کانال یوتیوب من و تو بشید، شما راه دیگه هم وجود داره. به وبسایت من و تو tv.com لطفاً تشریف ببرید و اینکه در اون وبسایت یک تبی اون بالا هست به اسم ساپورت آس. اونجا کلیک میکنید و میتونید حتی از در هر جای دنیا که هستید حتی میتونید از رمز ارز هم استفاده کنید و اون چیزی که خودتون دوست دارید رو انجام بدید. واقعا بازم سپاسگزاری میکنیم ازتون. بله در جوامع با نابرابری‌های عمیق طبقاتی و شکاف میان مردم و حکومت مانند ایران، ثروتمندان به دلیل قدرت اقتصادی و سیاسی خود میتوانند از اعمال قانون و مجازات‌ها فرار کنند. این نابرابری به طور مشخص از دو عامل اصلی ناشی می شود. یک، تسلط اقتصادی و نفوذ سیاسی. ثروتمندان معمولاً منابع مالی زیادی دارند که با آنها این امکان را می دهد تا از زیر بار مسئولیت‌ها و مجازات‌ها فرار کنند. این منابع می توانند شامل پرداخت رشوه، تاثیرگذاری بر سیاستمداران یا حتی استفاده از قدرت‌های دولتی و قانونی برای حفظ منافع خودشون بشه. عامل دوم سیستم قضایی وابسته به قدرت هاست. در بسیاری از جوامع نظام قضایی به جای اینکه مستقل و عادلانه عمل کند تحت فشارهای سیاسی و اقتصادی قرار می‌گیرد و ثروتمندان با استفاده از نفوذ خود می‌توانند به راحتی سیستم قضایی را فریب دهند یا حتی به طور غیر رسمی قانون را دور بزنند. به همین دلیل افرادی که در طبقات پایین قرار دارند معمولاً بیشتر از مجازات‌های قانونی رنج می‌برند و عدالت اجتماعی برای آنها کمتر اجرا می‌شود. شماره تماس برنامه‌مون فکر میکنم به زودی دگرگون بشه. شماره دومی رو در خدمتتون بذاریم چون تماسامون نمیاد. ما حدس می‌زنیم شیطنتی اتفاق افتاده باشه، اما تو این فاصله سری میزنیم به اون کامیونیتی جذاب و دوست داشتنی که روی یوتیوب شکل گرفته. دوستانی که جوین کانال ما شدن اونجا با هم دیگه تبادل نظر میکنن و رفاقت میکنن. یک چیزی من بگم تو کامیونیتی داشتم نگاه میکردم،
یکی از افراد اعتراضی کرده بود که چرا شما دارین تبلیغ پخش میکنید و تبلیغ مهاجرتی دارین پخش میکنید، که خود اون دوستان دیگه اومدن دارن جواب میدن به هم دیگه که نوشتن که تبلیغ هیچ ربطی نداره به این، که چون این دوست نوشته بود که با این کارتون شما دارین باعث میشین که این اتفاق تو ایران نیفته. کدوم اتفاق؟ براندازی. من خواهم بگم که این اتفاق اصلا ربط نداره. تبلیغ به حال یک شبکه، مثلا یه جایی مثل من و تو، در باز برای تمام تبلیغات که بیاد و این تبلیغ در هر جای دنیا میتونه اتفاق بیفته و مهاجرت در هر جای دنیا میتونه اتفاق بیفته. من یکی دوست داره بیاد بره تحصیل بکنه، یکی دوست داره بره واسه اون شهری که همیشه رویاشو داشته. یعنی اینجوری نیستش که بگی با وجود همچین تبلیغی باعث میشه که یه اتفاقی در کشور نیفته. خواستم بگم که من و تو واقعا همیشه این درهای تبلیغاتش بازه و امیدوارم که از این تفکرات واقعا نباشه. بله و ما که 90 میلیون جمعیت داریم، فکر نمی‌کنم همه بخوان از کشور بیان بیرون. آره دقیقاً یعنی راه اشتباهی هم نیستش. به هر حال تبلیغات هم متنوع میتونه باشه. حالا متاسفانه یا خوشبختانه میگم به حال یک سری تبلیغات به سمت مهاجرت هستش و اصلا شما هیچ چیزی نداری. به هر حال یکیش تحصیلیه، یکیش برای کاره، یکیش دیدار با خانواده است. یعنی لزومی نداره که شما بگی حتما یک تبلیغ داره باعث میشه که شما به هدفت نرسی. و از طرفی ما هم برای اینکه سوای اینکه شما رفقا با سابسکریپشن سرویسی که ما ارائه میکنیم، خدماتی که در خدمتتون میذاریم، برنامه‌هایی که تولید میکنیم و تماشا میکنید و یک بخشی از هزینه‌ها جبران میشه، یک بخش دیگه هزینه‌ها رو داریم تلاش میکنیم از همین تبلیغات به دست بیاریم و هرچی بیشتر بهتر و به موندگاری ما کمک میکنه. شماره 9 رو بچه‌ها زیرنویس کردن، QR کد اسکن کنید، شماره به روز میشه براتون. منم براتون میخونم: 2044 1173 259 521. بله 2044 1173 259 521. یه بار دیگه من بخونم: 2044 1173 259 521. درسته؟ تمام. آقا کد هم آپدیت شد الان. تمام. کدم الان آپدیت کردی؟ آره دیگه، من هر دفعه شما میگی من کد رو خودم دست شما درد نکنه. دست شما درد نکنه. یکی از رفقا توی کامیونیتی نوشته اون تلویزیون جمهوری اسلامیه که مجری‌ها خشک می‌نشینن در تلویزیون‌های تمام دنیا، حداقل تو این اروپا. میگم دلیلش تمام مجری‌ها خیلی عادی و نرمال برنامه اجرا می‌کنن. نفهمیدم من موضوعشو میدونم، چون توی اومدن یکم دارن یکی دو نفر نوشتن که آقا چرا مجری بچه‌های قسمت خبر توی رو صندلی نشستن یکم تکون می‌خورن. تکون دیگه. تکون آقا صندلی منم میچرخه. ناخواسته من پامو یکم ور بذارم، ولی خب ایشون اومد در جواب اون دوست عزیزم همین چیزی. آقا ما تلفنامون وصل شد، اگه نکته‌ای داری امیرعلی بشنو. اگر به نظرم تلفن بریم، ولی خب باز کامنت هست درباره هم تبلیغات اتفاقا خیلی خوب دارن می‌نویسن. عالی. حبیب عزیز بهمون زنگ زد از تهران. حبیب درود بر تو، رو خط هستی. سلام، خسته نباشید. حالتون خوبه؟ قربونت برم. مرسی. عرض کنم خدمتتون در مورد سوال امشب برنامه‌تون که مطرح کردید، بعد بگم خدمتتون که پول و ارتباط پارتی داشتن توی سران حکومت دو تا عاملی که باعث این تبعیض عدالت میشه. بله. به نظر من. و شما یه دقتی بکنید، آیا میتونم از کسی اسم ببرم یا نه از یکی از سران؟ ترجیحاً از سران حکومت. بله. آره راحت باش، هر چی دوست داری بگو. ببینید مثلا آقای زیبا کلام، اگر از سران حکومت زیبا کلام حبیب، حالا در صورت از تهان برو. بله. ببینید موقعی که ایشون میاد یه مطلبی رو توی اینستاگرام یا جای دیگه مطرح میکنه، هیچ کس باهاش کاری نداره، چه تهدیدش بکنه اگه خود فشار بیاره، ولی هیچ وقت نمیشه. ولی اگه همین حرفا خیلی ساده‌تر و کمترش من بزنم، حبس دارم، بیرون میرم، احتمال داره محاکمه بشم، تبلیغ علیه نظام میشه، امنیت ملی رو به خطر میندازی. بله. خب پس یعنی چی؟ یعنی ایشون حتما یه ارتباطی با این دار و دسته داره دیگه، یعنی جزء همین هزار دستانه. و یا در خیزش انقلابی که اتفاق افتاد در سال 401 شما بررسی بکنید، آیا طرفی که وصل بود به یه نوعی خیلی خیلی پولدار بود و خیلی بود، اگر بچه‌ش گیر میافتاد به هر وضعی که بود اونو میکشیدش بیرون و اجازه نمیداد چه اتفاقی براش بیفته. تمام کسایی که این اتفاق براشون افتاد، کور شدن، زدن، کشتن، بردن، این ورش کردن، محاکمش کردن، تبعیدش کردن، نمیدونم چیز خورش کردن، همه کسایی بودن که دستشون به هیچ جا بند نبوده. یعنی از قدرت پول پارتی در واقع دستشون کوتاه بوده. بله. یکی از تبعیضای در واقع اتفاق افتاده به نظر من این. خب این چجوری مطرح میشه؟ یعنی چجوری باید این مشکل رو حل کرد؟ فقط باید یک جوری کرد. ما بلد باشیم چجوری اعتراض بکنیم. ما نوع اعتراض کردن رو بلد نیستیم. حبیب در این باره برامون صحبت کن. به نظر تو ما چگونه میتونیم در همین زمینه ها چگونه میتونیم اعتراض کنیم؟ چه کار باید بکنیم؟ به نظر من یک اعتراض منطقی. مثال میزنم. اگر تو کشور آلمان شیر گرون بشه، مردم چه اتفاقی میفته؟ شیر نمیخرن.
نمیخرن. آره. خب شیر یه ماده فاسد شدنیه، اگر نخرن چه اتفاقی میفته؟ تاریخ محور باید بریزن دور میشن که بیاد پایین. خب تو کشور ما چه اتفاقی میفته؟ اگر بیان میگن که آقا روغن داره گرون میشه، شیر داره گرون میشه، میرن سه برابر میخرن. بله. احتکار میکنن. پس ما فرهنگ اعتراض هنوز خوب یاد نگرفتیم. ما باید سعی بکنیم فرهنگ اعتراض، یعنی کی باید اینو یاد بگیره؟ یا باید مطالعه بکنیم یا وظیفه خطیر شماست که باید نحوه اعتراض رو به مردم یاد بدن، یا مردم باید برن مطالعه بکنن که به خاطر مسئله اقتصادی و فقر اقتصادی و مشغول بودنشون که اینا رو مشغول کردن نمیتونن برن سراغ مطالعه، فقط میشن تلویزیون نگاه میکنن. و حبیب یه اتفاقی که هستش این مطالبه گریه و این درخواست حق کردن میتونه خیلی هم مسالمت آمیز باشه. برای نمونه ما میدونیم جمهوری اسلامی از تکس و مالیات مردم خیلی داره به محور مقاومتش کمک میکنه. آیا مردم نمیتونن بیان بگن آقا این پول منو به جای اینکه خرج بچه‌ی سیستان کنی چرا داری میدی اونجا؟ آفرین. ولی اگر این کارو بکنن میان تمام امرار معاششون رو قطع میکنن، حسابشون رو میبندن، ممنوع خروج میکنن، یعنی مجبورشون میکنن که برای مالیات رو پرداخت کنن. ابزار قدرت دارن. ولی نخریدن یک اعتراض فرهنگیه. بله. ببینید اگر ما گوشت نخریم، مرغ نخریم، کسی از نخوردن شیر و ماست و مرغ و گوشت نمرده. متوجه هستین؟ بله. هیچ کس نمرده. پس باید چیکار کرد؟ فرهنگ اعتراض باید جا بیفته. یک، مطالعه سرانه ما بره بالا. دو، رسانه هایی که ما داریم بیان به ما آموزش بدن، نیان بگن آقا برید تو خیابون. نه، تو خیابون ریختن تو این مملکت جواب نمیده. چرا؟ قدرت و پول دست اینهاست. بله. پس کسایی رو میزنن که اینجا ضعیفه. چیکار باید؟ داری تو صدا؟ اعتراض خاموش. من چون مثل که یه پیامی اومد که بیشتر از این نمیتونم صحبت کنم، زیاد بحثتون. خیلی ممنونم حبیب عزیز از صحبتات و گفتهات برامون. دو رفقایی که با صحبت‌های حبیب موافق هستن و راهکارهایی به ذهنشون میرسه برای اینکه بتونیم مطالبه گری بکنیم و حقوق شهروندی خودمون رو پاش بیستیم و بگیریم، لطفاً روی خط بیان در این باره با هم دیگه گفتگو کنیم. این حرفی که ایشون زدن خیلی جالب بودش، اینی که گفتن که اگر در کشور اروپایی شیر گرون بشه، خب مردم نمیخرن و چون شیر تاریخ داره به هر حال باعث میشه قیمت بیاد پایین. و خب در کشور ما هم واقعا نمیدونم چه زمانی قراره این اتفاق بیفته که مردم اگه قراره به یه چیزی اعتراض بکنن واقعا اعتراض بکنن، نه تنها فقط به این قضیه توییت و اینستاگرام ختمش کنن یا بیان به قول شما بیان بگن که آقا چه اینا کی میرن. این به نظرم این فرهنگ اعتراضی از اینجا اینو نافرمانی مدنی میتونه حساب بشه دیگه. قشنگ شما نه کار اشتباهی رو داری انجام میدی، آقا نمیخری. دوست ندارم مثلا شیر بخورم، هیچ کم نمیتونه بیاد بهت بگه چرا شیر نخوردی. و یه بحثی هم که هستش امیر، حالا شیر بی مثال دیگه. یعنی چیزایی که اصلا واقعا آدم و توی حکومتی مثل جمهوری اسلامی که تمامیت خواه هستش و بسته هست و همه چی انحصاریه، اون بیزینسمنا و اون کاسبان وابسته به حکومت و بدنه حکومت دارن از مردم تغذیه میکنن. بله. چون بازار جهانی که به روشون بسته است، صادرات هم که ندارن، پس بنابراین دستشون تو جیب مردمه. حالا اگر مردم جیبشون رو سفت بگیرن از طریقایی که از طرقی که بچه‌ها دارن اشاره میکنن، امیرعلی داره اشاره میکنه، حبیب داره اشاره میکنه، اونها ضرر میکنن. ما داشتیم یه بستنی فروشی بود تو خیزش زن زندگی آزادی 1401، با ماشیناش کارایی که یه سری جابجایی انجام دادن، مردم تحریمش کردن، به غلط کردم افتاده بود که الان اومدش جایزه گذاشت بعدش. روزی اینم اینقدر میلیون میدم که بیاین فقط شما بخرید و اینا. و این که بازم نباید بخرن. چون اینجوری نشون میده که چقدر شکست بزرگتری خوردیم. نمای یک نشانه کوچکی از قدرت بی قدرتان بود که واصلاو هاول دوست داشتنی تو اون کتاب زیباش نوشته. قدرت بی قدرتان رو بچه‌ها اگه میتونید مطالعه بکنید، قشنگ بهمون میگه ما مردم، ما شهروندان که بی قدرت به نظر میرسیم چه قدرتی داریم و چگونه میتونیم تو روی عظیمترین سیستم‌های سرکوب بیستیم و حقمون رو بگیریم. خیلی جذاب و دیدنیه، شنیدنی و خوندنیه. یکی از موضوعاتی که بهش میپرزه همین هستش، مقاومت مدنی و مبارزات مسالمت آمیز از همین راه‌ها. بعد فازهای بعدی داره که مردم میتونن صندوق‌های محلی تشکیل بدن، به این صندوق کمک کنن، به اعتصابات شروع کنن کمک کردن، کسبه رو جمع کنن دور خودشون و گام‌ها رو یک به یک بردارن و برن جلو. ما یک سری مستند یه سری کارتون ساخته بودیم، قدم‌های بزرگ، کوچک بزرگ، قدم‌های کوچک بزرگ، همچین چیزی بود اسمش. اینا خب یک سری برنامه بودش که توی کانال یوتیوب اونم داشتیم. کاش دوباره پخش کنیم. بازم میتونیم روزانه اینا رو بذاریم. همینطوری به عنوان ویدیویی که بخواید دوست داشته باشین نگاه کنید و ویدیوها رو خب مسلماً برای عموم باز میذاریمش که بتونیم به حال همه استفاده ازش کنن. خیلی جالب بود. اتفاقا همین حرفا که شما داری میزنیتون
برنامه هر قسمتش درباره یک موضوع بود و همینا رو به صورت کارتونی نشون میداد که چه اتفاقی میتونه در یک جامعه بیفته بدون اینکه تو آتو بدی دست گروه ماشین کشتار به قول معروف که بخواد بر علیه تو استفاده کنه. و من خیلی موافقم. الان دوستانم دارم میبینم توی کامیونیتی دارن همین صحبت کنن. یکی به اسم روحی داره میگه که تولید کننده شیر و گوشت و نون که گناهی نکرده، مواد اولیه گرون میشه. درسته مواد اولیه گرون میشه، ولی مواد اولیه گرون میشه خب یکی باید بیاد بخره اینا رو بعدن دیگه که اون کارخونه دار یا اون تولید کننده هم بتونه زندگیشو بچرخونه. اصلا از همون مغازه داره دیگه نمیشه بگیم یه نفر تقصیر کار. یعنی مغازه دار وقتی میره کشتار، یه قصاب وقتی میره کشتار و گوشت بیاره، وقتی میبینه گرون شده بگه آقا من از مغازه‌ام میبندم کاسبی نمیکنم یه ماه. بعد به تبع شهروندان هم میتونن بیان بهش بپیوندن، کسبه دیگه هم میتونن، اقشار دیگه هم میتونن بهش بپیوندن و میتونه یک سری اعتصابات سراسری شکل بگیره. شاهزاده رضا پهلوی روی این اعتصابات سراسری خیلی تاکید دارن و اینکه به اتحاد برسیم، هوای همدیگه رو داشته باشیم، اعتصابات سراسری رو شکل بدیم که حالا اون فازهای بعدی است. الان ما میخوایم در رابطه با اینکه این اختلاف طبقاتی چجور داره به ما ضربه میزنه و چه تبعیضی بین اقشار گوناگون جامعه داره اتفاق میفته صحبت بکنیم. در همین راستا نظرات شما دوستان در برنامه خواهیم. یک دوستی به اسم آریانا اومده ایشون اومدن توی کامیونیتی پیام گذاشتن و نوشتن این حرفا چیه تحویل مردم میدید؟ کی گفته توی کشورهای اروپایی مردم نمیخرن؟ الان که این هم گرونی هست پس چرا هیچ اتفاقی توی این کشورهای اروپایی نمیفته؟ و گفتن که زمان کرونا همه قفسه‌ها خالی بود، دستمال توالت پیدا نمیشد. زمان کرونا یک زمانی بودش که به نظر من هیچ جای دنیا تجربهشو نکرده بود برای شاید چندین سال، 100 سال، 50 سال چقدر و این یک اتفاقی بودش که افتاد و خیلی این به قول معروف پنیک شوک شده بودن و فکر می‌کردن قراره همه چی تموم بشه. اون بحثش فرق میکنه. ولی این الان در اروپا که شما میگی چرا مردم هیچ اتفاقی نمیفته با اون که داری گرون میشه، به این موضوع شما فکر کنی که در اینجا شما هنوز یه مینیمم حقوقی رو داری میگیری و طبق اون حقوقه به هر حال هنوز میتونی شما شیر بخری، مرغتو بخری، نونتو بخری و بعد دیگه سوپرمارکت‌های مختلف برای رقابت تو این عرصه میان یه سری آفرها به شما میدن. مثل داخل کشور ما نیستش که زمانی که قرار یک عید مثلا رسمیشون باشه یا حتی همین ماه رمضان که در همین کشور انگلیس داره میادش، شما در همین بزرگترین فروشگاه هم که میری آفرهایی گذاشتن که طرفو بیشتر راغب کنن آقا بیا بخری چیزی، نه که بخوان 10 برابر قیمت اون رو فرصت استفاده کنه 10 برابر قیمت اون رو ببره بالا. و امیر یه چیز دیگه تو کشورهای اروپایی حالا مانند انگلیس که ما داریم زندگی میکنیم سیستم بهداشت رایگان هستش. شما رو تکس و مالیاتی که میدی سیستم بهداشتت هم داری. اگر برق گرون میشه یا انرژی گرون میشه به دلایل گوناگون، جنگ اوکراین هستش، گاز تو اروپا نمیاد، گرون میشه. اگر این گرونی توجیه داشته باشه که توجیه داره، اگر توجیه نداشته باشه قبل از اینکه مردم صداشون در بیاد خود دولت یه سری کمک‌ها رو میذاره، خودشون ماهانه پولی رو به شما پرداخت کنه به حسابتون. دولت اومد گفتش که قشر آسیب پذیر و کم درآمد ما ماهی انقدر 200 پوند 300 پوند چقدر به پول انرژیشون به پول تو حسابتون میریزیم، کمک میکنیم، یعنی اتومات تو حساب شما واریز میشه. میدونی یعنی راهکارهایی هم کنارش میذارن که این افزایش قیمت و صدای خورد شدن استخوان جامعه بلند نشه. یا تعداد به هر حال یه سری کردیت ها برای این افراد باز میشه که آقا شما بتونی زندگی تو به صورت نرمال بگذرونی. یک به هر حال یک شرایطی هستش تو زندگی هر کی به وجود میاد، ولی اینطوری نیستش که بخواد شما بیاین در این مورد اینطوری صحبت بکنید، چون تو کشور ما خیلی متفاوت‌تر این اتفاق میفته. امیدوارم الانشون هفته جواب داده. خب پاسخ بده شما هم بخون برامون. شما نمیخرین ولی خیلی هنوز میخرن. این هیچ وقت یه مقاومت مدنی بزرگ سراسری نشده. اگه نمیخرن به دلیل تورم و پایین اومدن قدرت خرید. کامران نریمانی هم برام نوشته همین چند سال پیش شیر فقط چند سنت گرون شد و بعد از 3 روز نخریدن دوباره قیمت‌ها برگشت. منم اینو خودم تجربه کردم کامران. سال 2007 2006 هم چیزایی بود فکر می‌کنم شیر 50 پنس 60 پنس چقدر گرون شد. مردم نخریدن، قیمت که اومد پایین برگشت سر جاش، هیچ پایین‌تر از قیمت اصلی هم اومد که اون تاریخ زودتره که داره خراب میشه بره رو دست نمونه. با اینجا شما الان میری فروشگاه می‌خوای مواد غذایی بخری، یک مثلا فروشگاه شماره A میاد به شما میگه بیا یه گوشت بخر، یه بسته گوشت مجانی ببر، مثلا با قیمت مثلا میگم 2 پوند مثال. یه فروشگاه دیگه میگه نه من یه بسته رو بهت میدم مثلا 7 پوند. کوالیتی حالا هم مثلا بسته بندیش فرق میکنه، اسم اون شرکت فرق میکنه، ولی انقدر شما حق انتخاب داری که میتونی هنوز
زندگی تو بچرخونی. تو این جامعه ماکارونی تو میتونی بخری، یک میتونی بخری. کارگر معدن یا یک رفتگر محترم در جامعه میتونه همون وعده غذایی رو داشته باشه که یک دکتر یا یک جراح یا یک وکیل یا یک قاضی میتونه. حالا تو رستوران با همون مقدار پروتئین، با همون اغذیه مناسب، همون قدر مغذی و همون قدر توانمند، نه اینکه رو به سویا خوردن بیارن. و اصلا ما گزارشی پخش کردیم در قسمت قبلی که یک خانومی ویدیو فرستاده بودن که یک کم سیب زمینی و یک خوش موز گرفته بودن 300 خورده هزار تومان. اصلا اینجا فقط میگم اصلا قصد مقایسه نیستش، ولی شما همونو شما با حقوق ایران حساب بکنید، ولی اینجا شما حقوقت مثلا میگم ساعتی 10 پوند 11 پوند مینیمم شما و اون خوشه موز اینجا زیر 1 پونده، یعنی حتی ارزون تر از ایرانه. بله. و این خب میدونی یعنی خب تو قدرت خریدته، مردمم به حال داخل ایران هم باید همین قدرت خرید داشته. آریانا یه پاسخی داده دوباره، نوشته اروپا شده به خاطر دولتاش نه به خاطر مردمش. دولت‌ها برآمده از دل مردم هستن عزیز دل من. اون دولت برای مردمش داره کار میکنه. مردم اینجا خیلی جنگیدن تا دولت‌ها رو بتونن رام کنن، مردمی کنن، قانونمند بکنن. از سال 1400 خورده‌ای با قانون دیواین توی انگلیس قدرت شاهو محدود کردن، یک سری مؤسسات مردم نهاد سعی کردن بیارن سر کار. خیلی زحمت کشیدن، خیلی مبارزه کردن مردم اروپا تا امروز بتونن راحت زندگی کنن. فرانسه چقدر تاوان داده، خود انگلیس چقدر تاوان داده. و میگم ولی همین دقیقاً حرف درسته کامه و دولت داره برای مردمش کار میکنه. حمیدرضا رو بگیریم از گیلان بهمون زنگ زده. حمیدرضا درود بر تو، رو خط هستی. سلام آقا امید. به روی ماهت حمیدرضا جان. سپاس. مخلصم. آقا من گیلان زندگی میکنم ولی بچه تجریشم. به به، هم محله هستیم رفیق. ما بچه کوهیم، بچه دربند. آره داداش، من بچه تجریشم پشت امامزاده، همسرم بچه اول دزاشیبه. من همین الان گرفتم تلویزیونتون، نمیدونم در مورد چی صحبت میکنید. ما در رابطه با اختلاف جان تو قربونت برم، من قربونت برم حمیدرضا جونم. حمید فکر میکنی چرا اعمال قانون برای قشر فرودست بیشتر انجام میشه تا قشر ثروتمند و مرفه؟ داداش من یه چیز کلی بگم، زیاد مزاحمتونم نباشم. دورت بگردم، بگو. خانه از پایبست ویران است. تموم شد و رفت. نتیجه خب چی کار باید کرد؟ چه راهی وجود داره؟ مردم باید چی کار بکنی؟ من جواب اینم کلی بدم. کلی با یه گل بهار نمیشه، با دستم صدا نداره. فکر میکنم داری اشاره به اتحاد و همبستگی مردم میکنی که همه باید دست به دست هم بدیم تا اتفاقی بیفته، درسته؟ من به هر روی فکر میکنم یک تأخیری گفته داریم. خیلی متشکرم از حمیدرضا از گیلان با همون تماس گرفت. ما اینجا صحبت رو کوتاه میکنیم، نوبت ما در این بخش پایان رسید. شما نکته خاصی نداری؟ نه، من دارم دوستان تو کامیتی هم دارم می‌نویسم باید همه مردم یک کاری انجام بدن و اون همبستگی. کامران داریم میگه که مردم هستن که دولت ها رو تشکیل میدن. بله. پس چرا میایین میگین که به حساب اینا با هم دیگه نیستن؟ مردمن که در این کار انجام میدن. رفقا سپاسگزاریم از تماسهای پرمهرتون، اینکه ما رو برای تماشا انتخاب میکنید و اینجور پرشور کنار ما ایستادید. بریم به اون سوی استودیو قول بچه‌ها، پیش علی همدانی، تینا و آرزو. بحث این آگهی ها و تبلیغات که میشه بر من جالبه، چون خیلی ها همش میگن که شبکه مناطو باید پایدار بمونه. خب از چه راهی؟ حالا یه راهش اشتراک هاست، بعد میگن که آگهی چرا مهاجرتی میگیرین. خب در شرایطی که شما توی یک ساختار بازار آزاد و درست و رقابتی، شما که نمیتونید مثلا از کمپانی برند مثلا LG یا سامسونگ الان توی شرایط بخوای بیای بگی، خب مسلمه که تبلیغات این چنینی هم وجود داره. میدونم خیلی وقتمون کم هستش. نکته بسیار مهم اینه که تلویزیون‌های مستقل تلویزیون‌هایی هستند که پایه و اساسشون رو این تجارت‌ها تشکیل میدن. بازار ایران بسیار محدود هست، دسترسی بهش وجود نداره. هم میهنان در خارج از ایران یا هم میهنان در داخل که فکر میکنن بیزنسی رو در خارج از ایران میشناسن، بسیار خوب میشه که توصیه بکنن آگهی هاشون رو به این تلویزیون بدن، یک ماه امتحان کنن و هم کمک میکنن به خودشون، هم کمک میکنن به بقای این
صدا. و حالا منم اینو میخوام اضافه بکنم که همچنان با این که ما نیاز داریم تبلیغات انجام بدیم، باز هم موقع گرفتن تبلیغات باز هم ما نگاه میکنیم ببینیم چی، مثلا یارو میاد میگه سایت شرط بندی من فلان بکنین، عمرن ما نمیگیریم. دقیقاً یه اصولی رو بعد دنبال کنیم دیگه، یعنی دنبال میکنیم. دقیقاً. ما تو این بخشی که مهمانی داریم هومن خلیلی که یک فعال سیاسی و پادکستر جوان و با پشتکار بسیار زیاده، امروز همراهمون شده. من خب مدت هاست میشناسمش، با فعالیتاش آشنام، خصوصا با اون ویدیوهای جنجالی کوتاهی که درست میکنه توی صفحه اینستاگرامش برای آگاهی رسانی. هومن خوش آمدی. خیلی خیلی خوش اومدی هومن جان. سلام. مرسی، درود بر شما، درود بر دوستان عزیز تینا، آرزو و دوست عزیزم. خوب هستین؟ ممنون که منو دعوت کردین. در خدمتتون هستم. خیلی ممنون از تو که وقتتو در اختیار ما قرار دادی. من خیلی مستقیم میرم سر اصل مطلب. این پادکست زبان زد اصلا هدفش چیه؟ اول بگیم ما هومن و دوستش که فعال سیاسیه چنان رفت سر اصل مطلب. شما توضیح دادی قبلش، اصلا توضیح نداد که هومن یه پادکست داره با دوستش. یه دور شما توضیح دادینو که اسمش زبان زده. بله. البته اینم بگم هومن تکلیف ما رو روشن کن. یه زمانی راستش میگفتن زبان زد، بعد میگفتن زبان زد. اصلا هدفتون چیه این پادکست رو به قول آرزو رو انداخت؟ البته درباره اسمش من اول بگم. من میگم زبان زد، عبدالرضا میگه زبان زد و همیشه هم سر این موضوع با هم بحث داریم. یعنی زمانی که انتخاب کردیم ما اسمو، اون گفت زبان زد، من گفتم زبان زد و گفتم من میخوام زبان زد استفاده کنم. گفتم تو هر چی دوست داری انتخاب کن، من میگم زبان زد. سر این همیشه کلکل داریم ما اینا. ولی اینکه موضوع این برنامه چیه، موضوع این پادکستیه، ببینید ما یک تیمی هستیم که معتقدیم شکوفایی ایران و سربلندی ملت ایران از راه عبور از جمهوری اسلامی میگذره. به همین جهت اون احساس مسئولیت شهروندی که در خودمون دیدیم نیاز دونستیم یک پادکستی تهیه بشه که در این راستا قدم برداره. این چیزی مشخصه، نیاز سرنگونی یک حکومت جنایتکار آگاهی رسانیه. رژیمی که 46 سال با ابزارهای قدرتمند داره پروپاگاندا میکنه، تاریخ رو تحریف میکنه، تمام حکومت‌های پیشین رو دیکتاتور نشون میده، خودش رو عامل سربلندی ایران معرفی کرده. داره تلاش میکنه با ابزار رسانه جامعه رو به سمت یک انفعال سوق بده. در واقع ترویج غیر مستقیم نهلیسم داره میکنه که باعث میشه همون عدم انسجام به وجود بیاد، عدم انسجام اجتماعی به وجود بیاد. در واقع همین عدم انسجام باعث میشه که اون حلقه های مبارزاتی شکل نگیره. به همین دلیل تصمیم گرفتیم این پادکست درست بشه و هدفش ترویج سبک زندگی براندازیه. حالا گاهی خودمون صحبت میکنیم، من و عبدالرضا دوستم گاهی مهمون میاریم، یه دوره همیه، مثل نشستایی که خودمونی توی ایران یا جای دیگه انجام میشه، توی کافه میشینیم صحبت میکنیم، گفتگو میکنیم. البته اینو بگم، این پادکست هم پروژه مشترک سازمان نسل زد و مؤسسه ترویج جامعه بازه. در واقع این پادکست تهیه شده توسط این دو تا سازمان. بسیارم عالی، ممنون از توضیحاتت. خب توی این پادکست دقیقاً به چه موضوعاتی میپردازید؟ مثلا فقط سیاسیه یا اینکه موضوعات دیگه‌ای هم دارید؟ ببینیم موضوعاتی درباره لیبرالیسم، حقوق بشر، موضوعات سیاسی اجتماعی و سعی میکنیم تو این زمینا حقایق رو بیان کنیم و اون تحریف‌هایی که جمهوری اسلامی 46 ساله داره انجام میده رو بتونیم تو این رسانه کوچیک خودمون نشون بدیم. در واقع یک فکت چک برای انقلاب ملی، یعنی در واقع جورایی سعی میکنیم آگاهی رسانی کنیم با استفاده از منابع معتبر و یه جوری صدای بی صدایان باشیم که بهشون ظلم شده. اتفاقا هفته پیش بود اگه اشتباه نکنم، توی یک برنامه ما از یک هنرمند و فعال حوزه موسیقی و سوشیال مدیا دعوت کردیم، صحبت کرد درباره نقض حقوق بشر توسط جمهوری اسلامی روی گروه‌های متال زیرزمینی که واقعا کسی صداشون نمیشه و چه جنایت‌های جمهوری اسلامی داره بهشون میکنه. وقتی میگی فکت چک دقیقا منظورت چیه؟ یه توضیح کوچیکی میدی؟ فکت چک انقلاب ملی. دقیقا فکت چک انقلاب ملی به این صورتی که مثلا
یک سری تحریف‌های تاریخی صورت میگیره از طرف جبهه 57 و رسانه‌های فارسی زبان عربستان سعودی و اونو میخوان تزریق کنن به جامعه و بگن آقا این قضیه درسته. ما میایم با استفاده از منابع معتبر اونو راستی آزمایی میکنیم و قضاوت رو میذاریم با خود مردم. یعنی درباره موضوع عدالت انتقالی صحبت میکنیم، درباره موضوع دموکراسی، در مورد نقض حقوق بشر در دوران پهلوی صحبت میکنیم، پروپاگاندایی که از زمان کارتر راه افتاد دیگه. سالها میگفتن حکومت پهلوی ناقض حقوق بشره، یه چیزی بود که تحریف تاریخی دیگه. ما میایم به صورت فکت چک و با مدرک راستی آزمایی میکنیم. درسته. خب حالا برگردم به اون حقوق بشری که گفتی. فکر کنم خیلی‌ها میدونیم که 18 فوریه یا 30 بهمن یه نشستی توی سازمان ملل در مورد دموکراسی و حقوق بشر داره برگزار میشه که شاهزاده رضا پهلوی هم اونجا سخنرانی میکنن و یه تجمعی روبروی مقر سازمان ملل قراره که برگزار بشه توسط ایرانیان که من دوست دارم یکم بیشتر توضیح بدی. شما هم توی برنامه‌تون مثل که دارین بهش میپردازین، درسته؟ بله دقیقا. این دقیقا همون موضوع پروپاگاندایی که گفتم 57 یا سالها دارن روش کار میکنن، یعنی دارن سرمایه گذاری میکنن و همچنان ادامه داره. اون جمهوری 57 که پروپاگاندا کرد که دوران محمد رضا شاه حقوق بشر رعایت نشد، دقیقاً به خاطر همین برچسبایی که زدن پادشاهی خواهان حقوق بشر رو رعایت نمی‌کنن، ایرانگرایان در واقع بگیم. در صورتی که امروز ما می‌بینیم با بررسی این منابع که می‌بینیم که همین مستندایی که من تو نشون داد، منابعی که در دسترس است، متوجه شدیم که اتفاقا بهترین زمان و اوج طلایی رعایت شدن حقوق بشر دوران محمد رضا شاه بود. ولی در واقع اینم من بگم حقوق بشر توی دی ان ای تمام ایرانی هست. از زمان کوروش کبیر دیگه ما اینو داریم. ولی بذار بپردازیم به 18 فوریه. تظاهرات 18 فوریه یک تظاهراتی برنامه‌ریزی شده با همکاری اکثر سازمان‌ها، احزاب‌ها، مؤسسات اندیشگرا، تمام مؤسسات و گروه‌های ایرانگرا دست تو دست هم دادن، همگرا شدن و با هم دارن همکاری میکنن برای مقابله با همین پروپاگاندای 57 که نشون بدیم که ایرانگرایان حامی حقوق بشر هستیم و جمهوری اسلامی ناقض حقوق بشر است، که برای عبور از این رژیمی که نقض کننده حقوق بشر با کمترین هزینه به دنبال عدالت انتقالی هستیم به رهبری شهریار ایران شاهزاده رضا پهلوی. به همین جهت حضور مردم در 18 فوریه در ساعت 11 در میدان ملل جنم میتونه خیلی تاثیرگذار باشه و این صدا رو بتونه به گوش سیاستمداران و نمایندگان دولت‌های غربی برسونه. من برای اولین بار یعنی دارم میبینم که گروه‌های ایرانگرا که بهش اشاره کردی دارن هماهنگ‌تر میشن، انگار هرچی به جلو میریم تجربه بیشتر میشه. مثلا برای همین تجمعی که خودت گفتی دیدم که در تمام شهرهای مختلف گروه‌های مختلف هماهنگی کردن، پوسترهایی رو طراحی کردن و خودشون سازماندهی کردن که افراد سر یک ساعت مشخص بیان و از یه جایی با وسیله نقلیه همه با هم برن مثلا به سمت ژنو حرکت کنن. من چنین چیزی رو ندیده بودم. ولی یه نکته اشاره کردی به نظرم خیلی جالبه و این بحث جنجالی، این که معمولاً گروه‌های چپگرا خودشون رو به عنوان گروه‌هایی که تنها گروه‌هایی هستن که حقوق بشر رو پیگیری میکنن، نمایندگی میکنن، اصلا رعایت حقوق بشر رو یا نقضش رو پیگیری میکنن. این خیلی مهمه که ما بگیم که اتفاقاً مطرح کردن این بحثی که حقوق بشر الزاماً یه بحث ایدئولوژیک نیست، متعلق به گروه خاصی نیست یا گروه خاصی هم وجود نداره که شما بگی اساساً چون شما راستگرا هستی، چون شما ملیگرا هستی اساساً ضد حقوق بشر هستی. دقیقاً. یعنی این چیزی که خودم درسته. دیدم این مسئله خودتون روش خیلی حساس شده بودین توی مدت، حتی ویدیوهایی هم که درست کردی روی اینستاگرام به این مسئله خیلی پرداختین. به نظر چطور میشه که این تصویر رو عوض کرد؟ یعنی این پروپاگاندایی که 4 دهه گروه‌های چپی روش مانور دادن، چطور میشه بچه‌های مثل تو بتونن این تصویر رو برش گردونن، عوضش کنن؟ خب ببینید حرفت کاملا درسته. یه جا خودت تو یه برنامه اشاره کردی که این گروه ها از حقوق بشر به عنوان یک سپر استفاده میکنن. خیلی جمله قشنگی گفتی، ولی من فکر میکنم اگر ما بتونیم
درباره همچین موضوعاتی توی رسانه‌های کوچک وقت بذاریم، اون احساس مسئولیت شهروندی خودمون رو اون احساس مسئولیت رو داشته باشیم که بتونیم آقا باید بجنگیم برای ایران رو آزاد کنیم. توی هر زمینه‌ای، توی هر بخش کوچیکی بتونیم یک چیزی رو ورداریم، کمک کنیم برای ادامه مسیر براندازی. ولی این که ما چطور بتونیم این به قول تو این برچسبی که یعنی به چپیا فقط رفتار که حقوق بشر ما رو ایناست، یکی از راهاش همین تولید برنامه‌های توی پادکسته، رسانه‌های کوچک و مستقل. من میخوام در مورد رسانه کوچک ازت سوال بپرسم. ببین رسانه کوچک رو تهیه‌اش یعنی وقت شخصی تو بذاری، هزینه شخصی تو بذاری، از زندگیت بذاری، کم بخوابی و امثال هم. خب بعضی موقع ها ممکنه یه مطلبت هزاران بار شنیده بشه، بعضی ممکن است هزاران بار شنیده نشه و این واقعا یه جور قماره که آدم میکنه. چی باعث میشه که تو این ایمانت به تأثیری که این رسانه شخصی، رسانه خرد ببخشید، خواهد داشت به ویژه در داخل ایران، چی باعث میشه که تو پیش بری ولو اینکه ندونی که چند نفر میشنونت، چند نفر تماشات میکنن؟ اینکه چی باعث میشه من پیش برم چیزی به جز ایران نیست. این دل در گروی ایران داشتن، اینکه ما میخوایم به اون سربلندی که در گذشته داشتیم دوباره برگردیم به اون سربلندی و بتونیم پله‌های ترقی رو دوباره طی کنیم توی منطقه. من همیشه به این فکر میکنم اون زمان طرف با پاسپورتش بلند میشد هر جای دنیا میخواست میرفت، ولی الان پاسپورت جمهوری اسلامی هیچ ارزشی نداره. همین این موضوعات، این احساس مسئولیت شهروندی تبدیل میشه به یک دغدغه‌ای که آقا میگه یه کاری کنم، بعد یه حرکتی بذارم تا بتونم به اون آزادی که میخوام برسم. ولی درباره رسانه‌های کوچک که گفتی، حتما شنیدی که بارون ترامپ توی جمع کردن رأی‌ها به پدرش خیلی تاثیرگذار بوده. یعنی دعوت کرده از پدرش، راضیش کرده که آقا برو تو پادکست‌های شرکت کن که مخاطب و جامعه هدف جوانی دارن. و از طرفی هم الان این خانمی که مسئول رسانه کاخ سفید شده، یک خانم جوان 27 ساله، نسل زدی هست، دقیقاً 27 ساله، که مجوز صادر کرده که تمام اینفلوئنسرها، پادکسترها میتونن اپلای کنن بیان از کاخ سفید واسه اینکه خبر تهیه کنن، محتوا تولید کنن. این نشون میده که در واقع رسانه‌های مرجع دارن شیفت میکنن، تغییر میدن دیگه. از اون رسانه مرجع تلویزیون دارن میان رسانه مرجع دارن میشن همین شبکه‌های خبری و توییتر و خود کارهایی که هومن انجام میده. ممنونم ازت هومن. میدونم خیلی فعالی، موفق باشی برای 18 فوریه. حتما باز هم باهات صحبت خواهیم کرد، به خصوص بعد از 18 فوریه. همچنین ممنونم از همه بینندگان عزیز که در این برنامه ما رو همراهی کردن، از عزیزانی که زنگ زدن تا عزیزانی که ما رو تماشا کردن. خدا نگهدار. شب بخیر. همه آدما از کودکی رویاهایی در سر دارن. بعضیا رویاهاشون رو لمس میکنن،